یعنی من آدمی بودم که هنوزم این شکلیم، این دوستان که تجربه کنم، حتی شده برای یه بار ببینم که جنسش چیه، جنس حسم، جنس غزاله نسبت به این تجربه که همه دارن میگن چیه. یعنی خودم دلم میخواد. به کورنر غزاله پوررضا خوش اومدید. غزاله استایلیست و همینطور AI آرتیسته. امروز به کوزی کورنر اومدید تا با هم در مورد استایل صحبت کنیم. ببینیم این استایل چی هست. بحث اینه که من یه آیتمی رو میگیرم که خودش یه کاراکتری داره. چه پارامترها و المان‌هایی درش تأثیر داره. من میتونم تخصصی نظر بدم در موردش. تفاوت پوشش با لباس رو ببینیم چیه. پوشش میشه همین چیزی که داره تن همه توی خیابون می‌بینیم. در مورد ورودش به حوزه هوش مصنوعی صحبت به میون اومد. و من وقتی یه چیزی میافته تو سرم زود باید اتفاق بیفته. اگر فکر میکنید این موضوعات براتون ممکنه جذاب و جالب باشه، با من و غزاله پوررضا همراه باشید. قبل اینکه بریم سراغ گفتگوی اصلی، اومدم تا باز یادآوری کنم که کوزی کورنر در یک بازه زمانی 5 ساله قرار بین‌المللی بشه. کمکمون کنید، ما رو به دیگران معرفی کنید، در شبکه‌های اجتماعی مختلفمون عضو بشید تا قدرت رسانه‌ای به ما بدید، ما بتونیم بریم سمت این که از مهمون‌های غیر فارسی زبان دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان. بریم ببینیم با غزاله در مورد چه چیزایی صحبت کردیم. به نظر خودم که گفتگو باحالی شده. اگه بخوایم برگردیم گذشته رو مرور کنیم، نقطه عطف‌های زندگیت رو تو ذهنت بیار. ببین کدوم یکیشون باعث شده که تو امروز به عنوان غزاله پوررضا، به عنوان استایلیست روبروی من بشینی. یه دونه رو باید بگم؟ چند تا رو بگو. خب اولیش میشه تصویر بچگیم که مامانمه، که همیشه این خاطره رو من تو ذهنم دارم که ما شب میخوابیدیم، صبح بلند میشدیم واسه یه مراسم عروسی. مامان یه پیرن مجلسی بر خودش دوخته بود و از لوس رو آویزون بود و من همیشه اینطوری بودم که چطور ممکنه وقتی که من خوابم یه همچین لباسی درست شده. و خب کل بچگیمو پای چرخیاتی مامان بودم و یه خاطره خیلی بامزه هستش که مامانم میگه 2-3 سالت بود اومدی گریه کردی هی دماغ تو اینطوری نشون دادی. بعد بهش گفتم که چیه غزاله چی شده و اینا. یه گریه می‌کردی میگفتی دکمم. و من نمیفهمیدم چی میگی. بعد یهو اینجوری یکم دقت کردم گفتم دکمه چیه؟ فهمیدم که از وسایل من که اون وسط یه دکمه رو برداشتی کردی تو دماغت. و بچه چند ساله؟ 3 سالم بود. و داری گریه میکنی که دکمه‌مو میخوام. حالا مامان استرس داره که این بچه الان میمیره، من دکمه رو میخواستم. یادم این خاطره که منو برد درمانگاه و به دکتر گفتش که یه دکمه‌ای تو دماغشه، این دکمه رو در بیاری. من یادم قیافه پزشکی که گفت یعنی چی دکمه تو دماغشه. خلاصه چی دکمه رو در آوردن و گذاشتن دستمال کاغذی به من دادن و این بچه آروم شد. اینا یه سری خاطره بچگیه که به نظرم اینا منو آوردش گذاشت تو این جایی که الان جلوی تو بشینم. و آیا واقعا اونا؟ ببین من واقعیتش اعتقاد دارم به این که تو بچگی هر تغذیه‌ای بهت بدن تو بزرگی همونو میری سمتش. و من تغذیه‌ای که از حواسم گرفتم تغذیه بود که از چشمم بود، یعنی بصری بود و اونم ژورنال‌های مامان بود. یه سری ژورنال‌های مثلا به این کلفتی. مامان کارش چی بود؟ مامان خانه‌دار بود. ولی خب دخترای اون موقع باید همه چی رو بلد می‌بودن دیگه. و من یادم مامان که داشت خیاطی میکرد، من عشقم این بود که پای این ژورنالا بشینم و واسه خودم رویا پردازی کنم که وقتی بزرگ شدم، اندامم بزرگتر شد، قد کشیدم، بتونم این شلوارای فاق بلند رو بپوشم. و این ژورنالا برای چه سالی بود؟ برای 70 میلادی. علاقه من به دهه 70 میلادی از اینجا شروع میشه، بخاطر اینکه من دوره بچگیم خیلی کوچیک، یعنی حتی مدرسه هم نمیرفتم، پای این ژورنالا بزرگ شدم. و خب اون تغذیه‌ای که تو اون سن علاوه فرم، رنگ به مغز من داده شد، احساس میکنم شاید توی سالهای تحصیلی و دانشگاه، رشته دانشگاهی یکم فاصله داشت، ولی
درگیر شدن با این فضاها از اون موقع است، یعنی اصلا ورود من. یعنی دیدن و تماشای مامانت که داره کار خیاطی انجام میده، به قول خودتون لباس آماده آویزونالوس رو که میدیدی خودت هم دوست داشتی بری تجربهش کنی؟ خودم تجربهش دوست داشتم تجربه کنم و همیشه به مامان اوردر میدادم، میگفتم اینو برای من اینطوری کن. مثلا راهنمایی بودم، مثلا به خودت آموزش نداده بود بیا بشین مثلا؟ چرا 2-3 بار این کارو کرد، ولی چون مامان با متد قدیم خیاطی میکردش خیلی متد سختی بود، بعد خیلی هم حساس بود، خیلی مثلا نکته بین بودش و من نمیتونستم اون متد رو یاد بگیرم. بچه که خیاطی بکنم یا اون متد قدیمی که مامانا بلدن خیلی سخته و خب اونو من هیچ وقت یاد نمیگرفتمش. ولی یادمه که من تا 20 سالگی هی میبردم میگفتم ماما این شلواره رو مثلا برای من اینطوری کن، این دامنه رو اینجاشو اینطوری کن، نمیدونم اینو برای من این شکلی. و هی من میگفتش نمیشه. خب من نمیفهمیدم الگو چیه، لباس چیه، فقط چیزی که تو ذهنم بود و میگفتم برای من بدوز. یه روزی شد که فکر کنم 20 سال یا 21 سالم بود، ترم 5 دانشگاه بودم که مامان اومدش یه بروشوری رو گذاشت جلوی من و گفتش که این کلاس خیاطی بیا برو و دست از سر من دیگه بردار. خستش کرده؟ آره خستش کرده بودم. بعد دیگه هیچی دیگه، از اونجا شروع شد دیگه ورود من به دنیای لباس، پارچه و بعدن فشن. از اون بروشور شروع شد که من رفتم کلاس خیاطی. خب خیاطی چه ربطی به استایل داره؟ خیاطی چه ربطی به استایل داره؟ هر کسی که به نظر من میخواد وارد دنیای فشن بشه باید خیاطی رو بدونه. باید بدونه. چون تو اگر ندونی که دوخت و الگو چه شکلیه، چجوری میخوای ایده پردازی کنی؟ چجوری میتونی بفهمی که این خطا چجوری با هم دیگه قرار تلفیق بشن که در نهایت اون لوک نهایی رو داشته باشی؟ میخوای بازش کنم؟ نه. الان یه جمله گفتی هر کی. یعنی نه تنها کسی که داره یه لباسی رو طراحی میکنه، تو میگی حتی مدل، حتی عکاس، حتی ویدیوگرافر. کمتر از کسی که میخواد دیزاین کنه، کمتر از کسی که میخواد کار استایل بکنه، ولی کسی که مستقیما میخواد خودش با لباس در ارتباط باشه باید قانون لباس رو بدونه. اگر که اینو ندونی نمیتونی ایده پردازی کنی. من این شکلی فکر میکنم یا شاید چون من ورودم این شکلی بوده، بیسم اینطوری بوده، همیشه هم به همه همینو پیشنهاد دادم. گفتم که حداقل یه دور باید تو با پارچه کلنجار بری. وقتی ندونی پارچه چیه، وقتی اون جنس حسی که قیچی روی پارچه میره، الگو کشیدنه، اینو اگر بلد نباشی تناسبات رو نمیتونی یاد بگیری. یعنی همون ماجرای این که یه کاری و تئوری بلدی با اینکه تجربهش کرده باشی در عمل، از اون جنس داری میبینیش. متوجه شدم. خب تو یه بروشوری مامان گذاشت جلوت، رفتی کلاس خیاطی. خب این کلاس خیاطی رفتنه چجوری رسید به نقطه‌ای که تو عنوان خودت رو استایلیست گذاشتی؟ خب این که اصلا من رفتم استایلینگ خوندم که یه داستان کمدی داره که بهش میرسم. من وقتی که شروع کردم دوخت و الگو، خب اون هیجان و دوپامینی که داشتش برای من ترشح میشد که میرفتم پارچه میخریدم و اون چیزی که تو ذهنم بود و میومدم در عرض 2 ساعت میبریدم، میدوختم و عصرش میپوشیدم، میرفتم بیرون و عشق میکردم. من هنوزم خیاطی رو دوست دارم و یه حال مدیتیشنی برای من داره که حتی یه بار یادمه من داشتم خیاطی میکردم و مامان یه اومد بالا سرم و مثلا چند دقیقه بود داشت منو نگاه میکرد. یهو بهش گفتش که تو خیاطی رو دوست داری؟ گفتم که آره. بهش گفت چقدر عجیب، مثلا من خیاطی رو دوست ندارم ولی خب بلدم، ولی تو اصلا با یه عشقی داری خیاطی میکنی که عجیب بود واسه من که تو اینو دوستش داری. من فکر کردم صرفا سر نیازت رفتی، مثلا یاد گرفتی و الان داری مثلا یه سری لباس درست کنی. گفتم نه، من خیاطی رو دوست دارم. و همیشه اون تایمایی که خیاطی می‌کردم یه ستاپی برای خودم داشتم. اولا که هیچکی نباید تو خونه باشه، هنوزم اینطوره. میگم دیگه مثل مدیتیشن، یعنی باید سکوتی باشه، موزیک مورد علاقه‌ام پخشه و یکم از پنجره باز باشه و یه بادی به پرده بخوره. این یه ستاپ منه برای خیاطی کردن. و به نظرم هنوزم که هنوزم میگم زیباترین صدای قیچی رو پارچه است. انقدر که صداش قشنگه و هر قیچی صدای خودشو داره، هر پارچه‌ای صدای خودشو داره. و اگه اینو تجربه نکنی چجوری میتونی عاشق فشن، لباس و پارچه بشی؟ اگر این همچین چیزی رو تجربه نکنی، وقتی این قدم به قدم دیگه
من همیشه میگم کسی که داره کار استایلینگ انجام میده داره کار فینیشینگ رو انجام میده. من فینیشینگ یه پروسه‌ای هستم. دیزاینر مثلا خیلی قبل تر از منه. استایلیست زمانی وارد پروسه میشه که اون محصول درست شده و الان میخواد شو بشه، حالا به هر هدفی که هستش. و من فینیشینگ یعنی اون فریم آخر عکس رو براش تصمیم میگیرم. ولی خب من اونجایی که اون دیزاینر نشسته با خودش فکر کرده اینو درست بکنه رو، یا اونجایی که دوخت و الگوه اونو بریده و این پروسه رو چون خودم تجربهش کردم، میدونم برای این لباسی که الان اومده دست من چه زحمت‌هایی کشیده شده و سرسری ازش رد نمیشم. و تو تمام شرایط کاریم همین بوده. یعنی زمانی هم که رفتم توی فضای ویژوال مرچندایزینگ کار کردم، چیدمان فروشگاه، توی فروشگاه کار کرده بودم. یعنی جنس فروشگاه رو میدونستم. مخاطب رو میفهمیدم، مشتری وقتی میاد توی فروشگاه. حتی فروشندگی کردم سالهای اول کاریم، فقط به خاطر اینکه توی فروشگاه باشم ببینم. زمانی که خودت خیاطی هم میکردی؟ آره، همون اوایل که همه جا داشتم میرفتم اومدم میرم مثلا کجا رو دوست دارم توی این صنعت، رفتم فروشندگی هم کردم که ببینم مثلا اون جنس فروشندگی چیه. لباس؟ نه، کفش بود. جیوکس پالادیوم بود یادمه. یه هفته اونجا بودم و خب جالب بود دیگه. تجربه فروشنده بودن رو تونستم به خودم اضافه کنم و زمانی که رفتم تو فضای آموزش، زمانی که رفتم توی فروشگاه، زمانی که مدیر فروشگاه شدم، میفهمیدم که الان این بچه که مثلا فروشنده است، مثلا داره این ور رو نگاه میکنه یا داره این حرفو میزنه یا مثلا داره سر میدونه از کاری که بکنه، میفهمیدم الان داره چی رو تجربه میکنه، چون خودم بودم توی اون شرایطه. این دوخت و الگو هم به نظر من همینه. یعنی واسه من این بود که من از الفبا از کلمه اول شروع کردم، از A شروع کردم، حالا رسیدم به Z. و همیشه به هر کس که از من بپرسه همینو میگم که یعنی استایل کردن رو ته خط یه مسیری داری میبینی، مسیری که شروعش با آشنا شدن با خیاطی و برش زدن و الگو کشیدن و ایناست. به چند تا چیز اشاره کردی، به اینکه فروشندگی رو تجربه کردم، مدیریت فروشگاه رو تجربه کردم. اینا رو یه ذره برامون باز میکنه که من متوجه بشم که چه چیزی اصلا داره کمک میکنه به یه خیاطی که روی عشق کودکیش داشته سرمایه گذاری میکرده و نیاز شخصیش رو میخواسته برآورده کنه تا برسه به یه جایی که بگه حالا من یه استایلیستم. چجوری؟ آره، چی شد که اصلا این سمتی رفتی؟ تو اون زمانی که مثلا کلاس رفتی میدونستی اصلا استایل کردن چیه؟ چون من یادمه اصلا واژه استایلیست 10 سال نیست تو زبون افتاده، تا قبلش کمتر از 10 سال. آره، تا قبلش اصلا آدم ها در موردش صحبت نمی کردن، چه برسه به عنوان اینکه یه عنوان شغلی باشه، دوره داشته باشه، کلی چیزای جانبی مختلف داشته باشه. خب ببین، پروسه شکلی بود که من خب مهندس شهرسازی خوندم دیگه. یعنی اون درگیر شدن با رنگ و فرم و خب از رشته دانشگاهیم داشتم. مدرسه هم که این دبیرستانم که ریاضی خونده بودم. یعنی اصلا هنر خیلی دوست داشتم هنر بخونم، ولی خب مامان باباها هنوزم که هنوزه بچه مهندس بشه یا دکتر بشه. هنرستان و مثلا انسانی یکم چیز بود برای خانواده، جالب نبودش. من ریاضی خوندم، می‌خواستم معماری بخونم. اونم چرا می‌خواستم معماری بخونم؟ کار با دست رو دوست داشتم. یعنی اینکه با دستم یه چیزی خلق بکنم همیشه توی ذهن من بود. اینم باز برمیگرده به دوران خیلی کوچیکی من که با مامان میرم یه برنامه‌ای بود، اون موقع یادم نمیاد مجریش کی بود. یه برنامه تلویزیون. آره تلویزیون. یه آقایی بود، مثلا نمیدونم هر روز بود، هفته یه بار بود، یادم نیستش. میمد با کاغذ رنگی یه سری صورت‌های حیونا رو یاد میداد که درست بکنی و من یادمه عشقم این بود که بریم کاغذ رنگی بخریم و من بشینم اینا رو درست بکنم. و این خیلی خاطره بلدیه توی ذهن من که الان خودم میخوام مثلا برای یه سری بچه این کار انجام بدم. اون خلاقیت. یعنی بچه بودی کار دستی درست کردن رو دوست داشتی؟ آره. ممکنه تو بچگی نگاه میکردی مامانت هم ذهنیتت این بوده باشه که مامانم هم الان داره کار دستی درست میکنه؟ کار دستیه دیگه، خیاطی هم یعنی کار دستیه. اونجا کاغذ، اینجا پارچه است. خب فرش بافتن هم یه جور کار دستیه، فرقی نمیکنه، کار با دسته. و اینکه تو
این دوتا دست میاد چیزی که تو ذهنت رو خلق میکنه، به نظر من فوق‌العاده است. حالا میخواد مثلا من عاشق مجسمه سازی ام، هنوزم نرفتم سمتش. میدونی یعنی هر چیزی که با این دست داره خلق میشه برای من خیلی هیجان انگیزه. و اون موقع حالا مثلا 12 سال پیش فکر میکردم اگه برم رشته معماری رو بخونم بین همه مهندسی‌ها، اون قسمتی که داری ماکت میسازی میتونه اون قسمت از مغز منو ارضا بکنه، چون دارم با دست چیزی رو درست میکنم. که خب حالا نشد و من شهرسازی خوندم که خب شهرسازی اصلا همچین چیزی رو نداشتش، ولی خب اسکچ میزدیم. مثلا من ساعت‌ها میرفتم تئاتر شهر میشستم و مثلا تئاتر شهر رو اسکچشو میزدم، یا اقصانقاط تهران من داشتم این کار رو انجام دادم، هنوز دفترام هست. و خب رنگ رو من از شهرسازیم وام گرفتم، یعنی اونجا ما خب مثلا واحد رنگ داشتیم یا هندسمون یا همین اسکچ زدنا منو با فرم هم توی دانشگاه آشنا کردش که فرم اصلا چیه. و ترم 5 دانشگاه بودم، خیلی جالب بود. مثلا یه موقعیت کاری برای من پیش اومده بود که منطقه 2 شهرداری منطقه 2 بتونم برم کار بکنم و خب مثلا 2 تا چهارراه با خونه مفاصله داشت و خب خیلی پیشنهاد هیجان انگیزی بود واسه یه بچه‌ای که ترم 5 تازه مثلا دانشگاه است. یه ریسرچی کردم و اینا که فضای کار چیه و آینده این کار چیه. یعنی مثلا من اگه برم تو شهرداری چجوری میتونم لول اپ بکنم، مثلا تهش برای من چی میتونه باشه. که اصلا اولین ضربدری که برای من خوردش درس کدی بودش که شهرداری داره، یعنی باید یونیفرم میپوشیدی، لاک نمیزدی، مقنعه سر میکردی و اصلا من شوکه بود که یعنی چی. مثلا من کل روزم و کل زندگیمو بخوام توی همچین فضایی باشم که این شکلی برم. و این اصلا اولین خط قرمزی بودش که برای من خورد روی فضای کار شهرسازی. بعدم که خب حالا داستانه شهرداری و این که بخوای توش حالا رشد بکنی چیه و چجوری، دیدم که اصلا به من نمیخوره. و خیلی جالب، من خب پدرم کارمند بود و من بچه اول خانواده‌ام هستم و هیچ وقت خاطرات دردناک کارمندی پدرمو یادم نمیره که مثلا ما شمال بودیم، لب آب بودیم، تو آب بودیم، یا زنگ زدن آقای پوررضا مثلا یه مشکلی فلان جا پیش اومده باید بیاین تهران، یا همیشه ما سفرامون توی ترافیک داشتیم میرفتیم میمدیم. اینا یه سری نقطه هایی بود که از کارمندی هم تو ذهن من شکل افتاد که غزل تو کارمند نمیخوای بشی. یعنی اینا همشون میدونی این پکیج است دیگه، اینطور که کارمند نمیخوام بشم، میخوام با دست چیزی درست بکنم، میخوام آزاد باشم تو لباس پوشیدن، تو همه چیزای این شکلی. و شروع کردم همین خیاطی اولین نقطهش بودش که اصلا من واسه اولین بار پارچه رو گرفتم دستم و چیزی که تو ذهنم بود و خودم درست کردم. نمیگم طراحی کردم، نمیگم دوختم، میگم درستش کردم واقعا. و عشق میکردم هر بار که اون موقع مثلا برای خودم خیاطی میکردم. اون موقع کیمونو تازه مد شده بود، سیلوئت کیمونو، و من مثلا هفته یه دونه کیمونو برای خودم میدوختم به عنوان مانتو یا شومیز. و اون موقع من توی یه خیریه داوطلب بودم و جشنواره داشتیم و مثلا میرفتم یا همه اینطوری بودن که وای این چه خوشگله باز خودت دوختی. یه سری کامنت هم از بیرون میگرفتم که بیشتر منو مشتاق‌تر میکردش نسبت به این کاره. خلاصه این ورودم بود و همیشه بود و هی میرفتم کارآموزی اینور اونور رو میگم. اینا قبل اون فروشندگی و اینا؟ همین الان میرسم به فروشندگی. آره من اینطوریشم که دوست داشتم که همه چی رو تجربه کنم. یعنی من آدمی بودم که هنوزم این شکلی ام، این دوست دارم که تجربه کنم، حتی شده برای یه بار ببینم که جنسش چیه، جنس حسم، جنس غزاله نسبت به این تجربه که همه دارن میگن چیه. یعنی خودم دلم میخواد لمسش بکنم تا بشنوم از آدما. در مورد کارم همین بود. توشم که خب غزل تو میدونی میخوای نمیخوای کارمند بشی، پس میخوای چی کار کنی؟ باید بچرخی. یعنی انقدر باید بری درای مختلف و بزنی بازشه بری تو و ببینی. یعنی اون زمان صرفا خیاطیه برای توی علاقه شخصی بود؟ آره اصلا نگاه بیزنسی بهش؟ نه. من همیشه خیلی با مزه است میگم توی حرفام، حالا مثلا به هنرجوام یا یه جا نشستی میگم اگه اون موقع من مثلا تولید لباسم رو شروع کرده بودم، الان مثلا مزون غزاله پوررضا رو داشتم و از این حرفا این شکلی. ولی خب هیچ وقت نمیدونم چی شد نرفتم سمت تولید، نمیدونم چرا. شاید از همون اول میدونستم که لباس طراحی کردن جداست از پوشش طراحی کردن. من حرفی که تفاوت پوشش با لباس پوشش این که بدن رو میپوشونه. خب لباس ولی خیلی فلسفه بزرگتری داره، خیلی داستانها پشتش هست. بهش میخوام برگردم ولی قصه وروده رو برای من کاملتر کن تا بهش برگردم.
من توی این کارآموزی‌ها و این ور اون ور رفتنا و اون موقع مثلا هر گالری بود من میرفتم. مثلا شاید اون موقع اصلا درک و شعوری از هنر نداشتم، از نقاشی نداشتم، از تابلو نداشتم، ولی دوست داشتم توی جامعه باشم. دوست داشتم ببینم بقیه دارن چی کار میکنن. میدونی، پیدا کردن الگوی خودت، پیدا کردن نمیدونم یه دنیایی که تو باهاش 21 تو باهاش احساس همزاد پنداری داشته باشی. گالری میرفتم، ایونت معماری میرفتم، هر جا هر اتفاقی میافتاد من اونجا بودم. چرا اون موقع مثلا هم بهم گفت که چی کار داری میکنی، چرا هر جا هر چی هستش تو هستی. واسم هیجان انگیز بود آدمای مختلف و دیدن، شناختن. و یه تایمی شد که تب و تاب بلاگرها توی ایران باب شد، سال 93 94 که بلاگرها اومدن، یعنی اینفلوئنسر و بلاگر وارد ایران شد و خب همه جا ایونت بود، اینا دعوت میشدن. یه ترند خیلی عجیبی پیش اومد، همه جاهای خوب اینا دعوت میشدن، هی بهشون کادو داده میشد، اینستاگرام، تب و تاب اینستاگرام هم بود دیگه. من حالا به واسطه چریتی که بودم و حالا کاری که کرده بودن، کار اجرا و تیم ورک رو خیلی خوب میدونستم که 0 تا 100 اجرا چه شکلی میتونه باشه واسه یه ایونتی. و داوطلب میرفتی؟ آره داوطلب بودم، 7 سال داوطلب. واو. آره. اصلا فکر کنم تیم ورک کار کردن رو من از اونجا یاد گرفتم. یعنی اینکه تو با تیم بدون گرفتن هیچ هزینه‌ای دلی بخوای کار کنی. یعنی این خیلی آستانه تو رو، آستانه صبر و تحمل تو بزرگتر میکنه. چون اگه تو داری یه پولی میگیری، در ازاش داری یه کاری میکنی، میدونی چارچوب میاد توی کار. ولی توی چریتی همچین چیزی نیست دیگه. با یه سری همسن خودت داری یه کاری رو کاملا دلی انجام میدی، بشه یا نشه نمیدونی. به واسطه چریتی و حالا کاری که کرده بودم، کار اجرا رو خیلی خوب میدونستم. تب و تاب بلاگرها بود و ایونت های فشن، گرد همایی های فشن، طراحای فشن تازه شروع شده. و خب شروع کردم کار اجرا، یعنی کار اجرایی توی این فضاها. یه چند وقت این کارو کردم و خب بعدش مثلا سوپروایزر اجرایی مثلا این ایونت ها باشه، اگه مثلا بلاگرها رو دعوت کن، یه جورایی مثل پی آر فشن حالا اون زمان. و خب این یعنی از ایونت های خیریه گذر کردی رسیدی به ایونت هایی که مرتبط با فشن بود. آره متوجه شدم. بعد بخش پیارشون رو دست گرفت. آره بس بحث پیارش رو دست که حالا من تنها هم نبودم چون به واسطه سنم خب اونقدری حالا شاید اعتماد به من نبود که به بچه 22 ساله بخوای یه ایونت بزرگ، ولی همیشه خب بودم توی تیما، همیشه بودم. حالا مثلا الان خیلی درونگراتر از اون موقع شدم. اون موقع واقعا مثلا یه توپی بودم که هی داشتش پرت می‌شد اینور و خیلی شیطون تر از الان بودم. بعد هیچی، به واسطه این پیاره خب وارد دنیای ارتباطات شدم توی این صنعت. حالا صنعت ایرانو میگم، ما با خارج از کشور کاری ندارم. که اصلا یعنی چی این ارتباطات، چجوری داره شکل میگیره، چجوری آدما دارن به هم دیگه وصل میشن. اونجا هم باز من مشاهده کردم. من کلا از این که رفتم تو همه سوراخ‌های طوری نگاهی انداختم و بیشتر مشاهده بود، اکتی نمی‌کردم، بیشتر نگاه می‌کردم آدما دارن چی کار می‌کنن. هنوزم همین شکلیم. وارد یه جمع جدید میشم، تو سکوت نشستم آدما رو نگاه می‌کنم. ولی تفاوتش اینه که اون موقع دنبال این بودی که ببینی چی کار می‌خوای بکنی، الان میدونی چی کار می‌خوای بکنی. آره الان میدونم دارم چی کار می‌کنم. خب اون وقت تو مشاهده‌گری دنبال چی الان شناخته، کنجکاوی، یادگیری. این که خب اوکی، مثلا یه وقتایی هستش که تو از یه مرحله عبور کردی، بعد میشین مثلا میوارد یه جمعی میشی، یه اتفاق میشی که هنوز مثلا اون جمع درگیر اون اتفاقم و واسه جالبه که مثلا یه حال پیرزنی میشی نگاه میکنی که آره بچه‌های گلم. یه حس جالبیه به خودت. یعنی هر بار که مثلا توی همچین شرایطی قرار میگیرم به خودم یا آفرین میگم، اگر که اونها، اون جمع یا اون اتفاق، اون رویداد، اون آدم لول اپش از من جلوتر باشه، خب یاد میگیرم. مثل همون موقع فرقی نمیکنه. شاید اصلا دارم میرم یه چیز دیگر رو میخوام برم یه چیز دیگر رو امتحان بکنم، باید به اون کسی که این مسیر رو رفته نگاه کنم دیگه. اشتیاق اضافه کردن تجربه زیسته مختلف رو به خودت داری؟ زیاد. چرا؟ به خاطر فکر میکنی به چه دردی میخوره؟ به چه دردی میخوره؟ هی ورژنای جدیدی از خودتو میشناسی و من اهل رقابت نیستم. خیلی هم در موردش فکر میکنم که من آدم رقابتی هستم یا نیستم. هستم ولی رقابت با خودم. من هیچ وقت خودم با کسی مقایسه نمیکنم.
یعنی خودم رو با غزاله پارسال با غزاله 10 سال پیش مقایسه میکنم. و خب مثلا خیلی جالبه، دیشب من خیلی نوت مینویسم برای خودم برای خودم مینویسم. دیشب موقع خواب اومدم باز یه نوتی برای خودم نوشتم در مورد امروز، که یادته مثلا 10 سال پیش یه ویژنی داشتی که بری یک روزی روی سنی از تجربت برای بقیه بری. و حالا شاید سنی صندلیه ولی از تجربم دارم میگم. و خب این خیلی برای من ویژن جالبی بود همیشه. نمیدونستم هم چجوری باید بهش برسم. خیلی برام این دیشب که داشتم فکر میکنم اینطور بودم که بابا باریکلا چی کار کردی؟ چی شد رسیدی اینجا؟ خیلی خوب دلایل داره، خیلی اتفاقا افتاد، ولی شاید همون بذریه که من 10 سال پیش سال 93 کاشتم. دقیقاً الان که 403 ایم 10 سال از اون اتفاقا داره میگذره و جالبه برای من که یک دهه گذشت تا من بذری که کاشتم رو الان برداشتشو ببینم. یعنی خیلی بهم لذت بخشه. به واسطه این پیاره برگردم به اون داستانه. خب ما آذری هستیم و از سال 1998 که ماهواره وارد خونه ها شد، ماهواره ترکیه رو داشتیم و من پای این شبکه ها بزرگ شدم. و چند سالت بود اون موقع؟ 98. من 94 هم دیگه 4 سالم بوده. آره 4 سالم بوده. و خب ببین مثلا میگم باید تو محیط باشی، یه چیزی رو یاد بگیری، مثلا در مورد یک زبان دیگه. در اصل من زبان ترکیه استانبولی رو پای تلویزیون یاد گرفتم. به دوستای مثلا دوستای ترکم میگفتم اونجا، گفتن یعنی چی پای تلویزیون زبون ما رو یاد گرفت؟ چون مثلا من لهجه‌م هم مثل خودشونه، چون اونطوری یاد گرفتم دیگه. بعد اینورم یه اهرام اگه الان رو سن بودم این اتفاق نمیفته. من عذرخواهی میکنم. طبیعیه دیگه، برنامه زنده است. بالاخره واسه این دوستانه که دارم مهمونم پذیرایی میکنم. من عذرخواهی میکنم. خب این دوسته بهشون برگشتی گفتی؟ نه میخوام قبلش بگم من یه اهرامی داشتم اینور، زبون ترکی استانبولی. خب. من هنوزم زبون دومم ترکی استانبولی، انگلیسی میره سوم. ذهنم بعد فارسی ترکی فکر میکنه. به واسطه اینکه این زبون رو بلد بودم توی شدم که خب مثلا برو یه دوره یه کورسی بگذرون. یعنی میدونستم که دلم میخواد این کارو بکنم. یعنی یه چیزی از تو به من میگفتش که اینو بلدی، الانم توی این صنعت داری کار میکنی، برو یه چیزی یاد بگیر ازش. یعنی یه چیزی اضافه کن به خودت. کلا من دوست دارم سر کلاس بشینم. مثلا من آدم سلف استادی نیستم اصلا، بجز یه مورد که بهش میرسیم. من دوست دارم سر کلاس اینطوری بشینم، مثلا استادمون حرف بزنه، نگاش کنم ازش سوال. عشقم فیزیکی سر کلاس رفتن. بعد دیگه از اونجا این داستان‌های آموزشی من شروع شد. من داشتم کار پیار فشن انجام میدادم و ترکیه استانبولی بلد بودم. تب و تاب ایونت ها بود. چه بهتر ترکیه هم که کشور دوست و همسایه، پاشیم بریم یه دوره رو بگذرونیم. چه دوره؟ همین پیار فشن. داریم مثلا همچین رشته‌ای؟ آره. تو ایران نداریم ولی خارج از کشور آکادمیا دارن، کورسای حالا کوتاه مدت دارن. هیچی، من افتادم روی آموزشگاه‌های استانبول که ببینم که چه دوره‌ای میتونم و اینا، پیار فشن و استایلینگ و اینو اونو فلان و اینا. اون موقع پیش یه نفر داشتم کارآموزی می‌کردم. کارآموزی چی؟ همه کار. آره، یعنی یه دفتری بودش که لباس تولید می‌کردم و کارآموزی مرتبط بود. پس فشن. آره. من دیگه غیر مرتبط نرفتم از اون موقعی که فهمیدم این صنعت رو دوست دارم. فروشندگی که کجا بود پس؟ تو همین پروسه ها بودش. یعنی همه‌شون مثلا چون همه جا مثلا یه هفته 2 هفته یه ماه میموندم. فهم خواستم برم فضولی میکنم ببینم اونجا داره چه اتفاقی میفته. یعنی میدونستم که مرسی. میدونستم که فروشنده قرار نیست بشم. یعنی چیزی که تو ذهنم بود بزرگتر از این حرفا بود. و بحث پولم نبود. یک چیز دیگه‌ای بود برای من. و به واسطه خیریه من یه دوستی داشتم از توانیابای خیریه، فرزاد، که اون موقع کنسرت و اینا که میذاشتن به بچهای توانیاب که مثلا تو چریتی هستن تیکت میدادن که بیان مثلا اجرا رو ببینن و اینا. فرزاد یکی 2 بار به من گفته بود که بیا بریم مثلا کنسرت این کنسرت اون، و من هی نمیشد برم. یه بار یادمه یه پاییزی بود، یادم نمیاد، بارون داشت میومد، یعنی یا بهار بود یا پاییز، درست یادم نیست. بهار بود.
یه بارونی داشت میاد، من بیرون بودم، فرزاد بهم زنگ زد گفتش که کجایی و اینا، گفتم بیرونم، گفتش که آره امشب کنسرت کیه میای بریم. گفتم با این بچه چند بار به من گفته و اینا زشته نرم و اینا. گفتم آره بذار من بیرونم برم خونه لباس عوض کنم ماشین بردارم بیام. اون موقع برج نمایشگاه بین‌المللی بود چیزش کنسرت. آقا ما رفتیم و فرزاد زودتر رسیده. خب فرزاد روی ویلچر بود و ردیف الانم یه دونده خیلی مطرحیه. فامیلی فرزاد چی؟ خلیلی. بابا میشناسم فرزاد که میشناسم. فرزاد یکی از نقطه عطفای هر بارم بهش میگم چه که باورم نمیشه واقعا. خلاصه هیچی، ما اون کنسرت رو رفتیم و فرزاد ردیف اول، خب اینا با ویلچر بودن اون جلو وایساده بودم، منم به واسطه اینکه مهمان خب چیزام تو وی آی پی ردیف دوم یا سوم بودم. خب این بندی که قرار بود اجرا کنه رو من مثلا یه ترکش رو شاید یک جایی شنیده بودم، یعنی اصلا نمیدونستم کیان و چیان. اینا تمام مدت همینجوری سرم تو گوشی داشتم با گوشیم کار میکردم و اینا یه دختر بچه‌ای کنار من نشسته بود با دست گل گنده و اینا اومدن رو سن و دختره گریه به پهنای صورت، جیغ از اینجا. بعد این که اینطوری دیدم این شکل داره ریاکشن نشون میده، یه سرم آوردم بالا ببینم چه اتفاقی داره توی این سالن میفته و به این دختر نگاه کردم، به اون دوتا خواننده نگاه کردم، برگشتم یه لحظه به سالن نگاه کردم. خیلی جمعیته و محبوب همه بودن اون موقع محبوبشون بودن دیگه. نگم دیگه نگم بعدم بگو. آره بعدم میگم. بعد هیچی آقا، ما به این بچه گفتم که به این دختر بچه گفتم که خوبی؟ گفتش که آره خوبم. گفتم که حالت اینا اوکیه؟ گو آره. گفتم که خیلی دوست داری فکر کنم این بندا؟ گو آره من کادوی تولد به خودم تیکت این کنسرت رو دادم و این گلم براشونه. بابا منم اینطوری بودم که مثلا اون موقع من اگه مثلا 22 سالم بود این بچه مثلا 15 سالش بود، اینطوری بهت بگم، یعنی مثلا کوچیک بودن همشون. گفتم تنها اومدی؟ گفت نه دوستام تو بالکن نشستن، من این تیکت رو گرفتم. مثلا اون موقعم گرون بود تیکت مثلا این جلو رو گرفتم. گفتم که آها خیلی خوب. تمام شد. باز من رفتم تو گوشیم داشتم اینستاگرام چک می‌کردم و اینا شروع کردم به خوندن. من سرم آوردم بالا. اولین برخورد من با این دوتا بنده خدا یا اینطوری شدم که این چه لباسیه اینا پوشیدن. حسین انقدر بد لباس پوشیده بودن. تا اون موقع من نه استایلینگ میدونستم نه اصلا، یعنی به عنوان یک مخاطب بی ربط به این بند فقط اینطوری بودم که تو فقط یه دوره پیار رفته بودی ترکیه؟ نه نرفته بودم. پروسه پیدا کردن دوره پیار بودم که برم پیار بخونم این روابط عمومی رو. بعد هیچی، من این دوتا رو نگاه کردم و شدم که نه نمیشه، اینا اصلا به نظرم دارن توهین به این بچه داره توهین میشه تو با این لباس اومد. آقا این یه بریکی میدن وسطش مثلا دوتا پارت کنسرت ها، اینا رفتن لباس رو عوض کردن اومدن فاجعه تر از قبل که حتی اون تایم لباس یکیشون توی تلگرام توی این کانالای تلگرام خیلی خبرساز شد که این چه لباسی پوشیده فلان و اینا. و من اونجا بود که یعنی تشم که من باید واسه جامعه سلبریتی ایران یه کاری بکنم، من باید یه کاری کنم اینا خوب لباس بپوشن. اینا دارن به شعور مخاطبشون اون ارق ملی من باور کن حسین، باور کن که همین شد. و من پیار رو گذاشتم کنار، افتادم رو دوره‌های استایلینگ توی آکادمیا. استایلینگ میدونستی چیه؟ نه دیگه، فقط واژه‌شو میدونستم. چه میدونستم که استایلینگ یعنی لباس پوشوندن. و اینطوری شدم که من باید این دوره رو بگذرونم و بیام یک کاری بکنم برای اینا. خب اون موقع مثلا یه سری روابط با این سلبریتی خواننده و بازیگر و اینا داشتم، فکر می‌کردم که خب اوکی اینور پس چیزش هم دارم، چون میگم مخاطبش هم دارم که بخوام بهشون کمک کنم. خلاصه هیچی دیگه، من افتادم تو این سایت‌ها و من وقتی یه چیزی میافته تو سرم زود باید اتفاق بیفته. یعنی این زمان بندیه خیلی برام مهمه. یعنی تو نیستن که خب حالا 6 ماه دیگه بذار ببینم چی میشه، بذار ببینم نداریم. چه بودم که باید تا 1 ماه آینده من سر این کلاس نشسته باشم. 2 تا کورس پیدا کردم، یکی واکو اسموت بود، یکی ایما بود، استانبول مد آکادمیست. ایما مثلا اسم مؤسسه است. آره. واکو اسموت یه آکادمی فشنه که بیس پاریس رو داره ولی توی نقطه‌های مختلف دنیا چیزشو داره. آره. ایما هم که بهترین آکادمی ترکیه است، یعنی از لحاظ آموزش و کتابخونه‌ش و دسترسی و اساتید و اینا. اونم مال فشنه؟ آره اونم تخصصی فشن ولی همه چی دیگه، این مثلا مارکتینگ همه چی میگن، فقط دیزاین و اینا نیستش. خلاصه هیچی، من
دیدم که خب اون ایما برای 4 ماه دیگه است دیره، تو این 4 ماه میتونه 1000 تا اتفاق بیفته. 1000 تا لباس تن ستاره کنن. شاید یکی دیگه پیدا بشه، دیگه غزال پوررضا نباشه. آره اینو دارم یکم که من میخوام مثلا. خلاصه هیچی، من واکو اسمات رو پیدا کردم و ایمیل زدم بهشون، اطلاعات رو برای من فرستادم و اینطوری بود که 10 روز دیگه دوره داره شروع میشه. و من داشتم که چی شده؟ 10 روز دیگه دوره داره شروع میشه، کیه؟ مثلا آخر خرداد. بعد من یه دوستی اونجا داشتم، گفتم که یه زنگی بزن به آکادمی ببین که هنرجوی خارجی قبول میکنن یا نه، که من چی کار کنم، میتونم بیام یا نه. که گفته بودن آره ولی زبان ترکی استانبولیه، میتونه پسش بر بیاد. که گفتم آره. آقا هیچ دیگه، من اومدم به خانواده گفتم خوندن که نوشتنم بلدی؟ بله. من اومدم به خانواده گفتم که حالا چند سالمه، مثلا سال 2018 یعنی میشه 97 تیر 97. حالا این فروشندگی بود و نمیدونم پیاره بود و تو گیرودار مثلا اینا بودم دیگه، هی مثلا با این کار کن با اون کار کن، خیلی همه چی پروژه بودش. من اومدم به خانواده گفتم که من یه همچین دوره‌ای رو پیدا کردم و میخوام برم بخونم. بعد مامانم تویم نگاه که من درسم هم تموم نشده، چون من وارد با دوخت و الگو شهرسازی برای من تموم شد و مثلا رشته من که میتونستی 7 ترم تموم کنی، من 11 ترم خوندم و هنوزم اقدام نکردم برای حتی مدرک موقع. من هنوز دانشجوی دانشگاه آزادم، اینطوری بهت بگم، اینقدر از چشم افتاد و من هنوزم دانشجو بودم ولی خب تابستون بود دیگه. خلاصه چی به ماما اینا گفتم و اینا اینطور بودن که بابا تو کوچولویی کجا میخوای بری، تنها چی، اصلا دوره چی و اینا. گفتم نه من میخوام برم. پامو کردم توی کفش که من باید برم و اولین سفر خارجی تنهای من بود. من حتی پاسپورت چک کردن بلد نبودم، نمیدونستم الان باید برم اونجا بگم چه جوری چی شده. آقا ما هیچی دیگه، رفتیم یه مقداری پولو زدیم و ثبت نامه رو انجام دادیم و دوره سلبریتی استایلینگ رو من ثبت نام کردم. دقیقاً هم سلبریتی استایلینگ شد دوره، خیلی جالب. یعنی استایلینگ نبود، پرسونال استایلینگ، سلبریتی استایلینگ. که من توی این دوره یاد گرفتم که چطور یک سلبریتی رو باید لباس بپوشونی، نه اینکه فقط لباس پوشوندن یا ست کردن لباس یعنی چی، چون در شرایط‌های مختلف پروسه مختلفه. یعنی اگه اون سلبریتی یا اون آدم معروف، آدم مشهور یا تاثیرگذار برای فیلم یا یعنی برای فیلم سینمایی یا برای سریال یا برای جلد مجله است، تو هر کدوم از اینا پروسه کاری استایلیست متفاوته و من اینو یاد گرفتم و خیلی جالب بود. من رفتم و روزی که من رفتم روزی بودش که واسه دلار همینجوری داشت میرفت بالا، این دلار رسیده بود به 5 تومن، اون پیک دلارا بودش توی 96 97 از اسفند شروع شد و تیر دیگه اوجش بود. روزی که من بلیتم بود و داشتم میرفتم روزی بود که بازار تهران اعتصاب کرد و خب من آخرین گروهی بودم که تونستش ارز مسافرتی یوروی 5 تومانی بگیره، یادمه قشنگ. دیگه بعد من مثلا این ارز رو ندادن. من رفتم و رسیدم و موقع یاسی که دوستامم با من اومده بود، اون میخواستش امتحان زبان نمیدونم چی سلتا بده اگه اشتباه نکنم. ما رفتیم و من یوروها رو گذاشته بودم لای پاسپورتم تو چمدون. صبح شد رفتیم، من پاسپورت رو بردم که بریم با یاسی سیم کارت بگیریم و خب شروع کنیم دیگه سفرمونو. ما رفتیم پاسپورت رو دادیم و خانومه کپیشو گرفت و سیم کارت رو به من داد و من پاسپورت رو گرفتم گذاشتم تو کیفم، اومدیم خونه، رفتیم بیرون عشق و حال و اینا. فرداش شد اومدم یه پولی بردم، یادم چقدر بود، من حالا پاسپورت پول بردم که چنج کنم، برگه اول پاسپورت من با پول اومد. یعنی چی؟ اونجایی که دادم کپی کنم برگه پاسپورت منو پاره کرده بود. حالا من نمیدونم چی شده بود که این اتفاق افتاده بود، اصلا این چه جوری میتونستش این برگه، چون خیلی سفت اصلا این راحتی پاره نمیشه، اصلا مشکل هویتی و نمیدونم قانونی. همین دیگه. ببین خیلی سخت بود. اصلا فکر کنم مثلا میگم کسی که پاسپورت چک کردن بلد نبود، یهو روز دوم سفرش با این مواجه شد که برگه اول پاسپورتش پاره شده و اصلا هیچ ایده‌ای نداشتم الان چی میشه، منو میبرن زندان، منو برمیگردونن ایران، چه اتفاقی میخواد بیفته. از ترسم به ماما اینام نگفتم که همچین اتفاق استرسی جایی که پا میشم میان مثلا نمیدونستم باید چی کار کنم. خلاصه هیچی، همون رفتم کنسولگری گفتم این اتفاق افتاده، حالا بیا به اینا بگو که من خودم پاره نکردم، چون موقع تب و تاب گرونی بود و اعتصاب و اینا که تو خودت پاره کردی، چون موج جدید مهاجرت‌ها شروع شده بود دیگه.
هیچی دیگه. خلاصه من با یک پاسپورت پاره در سطح استانبول داشتم میچرخیدم و صبح به صبح میرفتم سر کلاس و عصر میمدم خونه میگفتم چیکار کنم و یه برگه‌ای به من دادم، برگ خروجه. تو وقتی پاسپورتت مشکل پیدا میکنه با اون برگ خروجه میتونی برگردی کشور خودت فقط و یه تایمی هم داره، سر 20 روز باید برگردی. و خب کنسولگری هم به من پاسپورت رو از من گرفتن، اون برگه رو به من دادن و گفتن که کمتر از 20 روز، یعنی حداقل مثلا دیگه 2 هفته دیگه برو تهران، یعنی اصلا چیز نکن، نذار تا 20 روز. حالا منم که رفتم اونجا داره خوش میگذره، موندم تا روز آخر. کلاسات تموم شد؟ کلاسام هم تموم شد و خیلی تجربه جالبی بود. و مثلا مدرس، یعنی استاد خودم استایلیست سینمایی ترکیه بود، خودش هم امریکا تحصیل کرده بود. ولی خب واقعیتش اینه که من سر کلاس چیزی اونقدر یاد نگرفتم، صرفا سر کلاس سرنخ‌ها رو گرفتم. می‌دونی، یعنی کیورد برداشتم از سر کلاس که این یادداشت کردم. و خب خیلی هم سخت بود دیگه. اون مثلا ترکی میگفتم، بعد فارسی مینوشتم، بعد میمدم سرچ میکردم، سخت بوده شکم. ولی من وقتی که دورم تموم شد تازه کارم شروع شد و یادم مدت‌های زیادی روزی 7-8 ساعت من داشتم مقاله میخوندم، یوتیوب میدیدم، برنامه میدیدم، عکس هی هر چیزی که گفته بود برام ناآشنا بود و هی داشتم باش کلنجار میرفتم که این چیزی که گفته چیه. و یه نقطه‌ای شد که دیگه دفتر اون سرچ رو بستم و گفتم الان میتونم یه کاری انجام بدم. یعنی اون دیتا تو ذهنم یه شکلی گرفته بود. خلاصه هیچی، ما با اون برگه خروج رفتیم فرودگاه که برگردیم ایران. اونجا من دادم برگ خروج و این پلیس ترک من یه نگاهی کرد، یه به این نگاه کرد، یه به اون ور نگاه کرد، یه ذره من نگه داشت. تلفن گفتم چی شده و اینا. گفت یه لحظه وایسید مثلا فلانی بیاد. گفتم باشه. اومد و گفتش که شما نمیتونی برگردی ایران. گفتم چرا نمیتونم برگردم؟ گفت تایم کمی مونده از برگ خروجتون و ما نمیتونیم بذاریم که برگردین، باید برگردین، نمیدونم چی بشه، چی کار کنین، از اول اقدام کنین. گفتم با من بلیت گرفتم، پرواز نمیشه. گفت نه ما نمیدونیم، شما اگر جرم و جنایتی کرده باشین تو خاک ترکیه ما الان نمیتونیم، نباید اجازه بدیم که شما برگردین. لاشه پاسم که داده بودی کنسولگری؟ داده بودم کنسولگری، آره اونو که دادم باید بدی بهشون. بعد هیچی دیگه، من حالا نمیدونم چی شو اون موقع چه فکری کرده بودم که سرتیفیکیت دوره‌مو گذاشتم تو کوله پشتیم که در آوردم. گفتم ببین من برای دوره اومده بودم و طبق این اتفاق پاسپورت من پاره شد. من خودم چون اونا هم در جریان اوضاع ایران بودن دیگه، چون مثلا این اتفاق خیلی بود. گفتم من پاسپورت پاره نکردم، من این سرتیفیکیت تاریخش هم مشخصه، اینا فیش واریزی، فکر نکنید که مثلا این اصلا الکی و اینا. یه ذره این ورم که بعد یه رو اجازه داد بالاخره من بیام، میتونم که آخ چون دیگه مثلا برگردم و فلان و اینا. سر هواپیما شدیم اومدیم ایران. به منم گفتم برو دیگه ردیف دیگه، پاسپورتو گرفتیم، نم برگه، خوش اومدی. ببین فرودگاه اینورم گیر دادم بهت. اصلا ترکیه پیشش چیزی نبود. ببین فرودگاه امام خمینی نگم برات که چی کار با من کرد. بالای 5 نفر با من اومدن بازجویی که بعد هر بار همشون یه سوال از من، یعنی انقدر این سوالا رو میپرسیدن که من تو یکیش بالاخره یه جواب دیگه بدم. این سرهنگ میرفت، اون سرباز میومد، بعد اون یکی اومد، بعد این یکی اومد. 3 ساعت و نیم از نشست، یعنی از من پیاده شدم 3 ساعت و نیم منو نگه داشته بودن. بابا همون 97 دیگه همون. نه که چی؟ که ببینن چرا این پاسپورت اینطوری شده، یعنی تو پاره کردی پاسپورت تو، چرا مثلا فکر می‌کردم رفتی پناهنده بشی، الان آره الان پشیمون شدی برگشتی و خب الان ما باید ببینیم که چه خبره و اینا. من خیلی کوچولو بودم، مثلا الان شاید مثلا نترس باشم بگم بابا بی خیال، مثلا بشینم بگم مثلا 5 ساعت منو نگه دار، ولی اون موقع واقعا استرس داشتم. بعد بابا پایین وایساده بود، میدید منو که 3 ساعت اون بالا وایسادم، چمدونا رفتش تو گمرک، اصلا رفتش تو انبار، اصلا یه وضعیت دیگه. منی که گریه نمی‌کنم بعد 3 ساعت و نیم دیگه واقعا به فشار مزدم دیگه که بابا امضای منو بزنی من می‌خوام خونم. خلاصه چی دیگه یه ذره جیغ جیغ کردم و گریه و اینا. بالای 5 تا پرواز اومد و رفتش و من اینطوری نشسته بودم که برگمو دادن و یه چیزی هم نوشتن که ظرف 48 ساعت باید بری اداره گذرنامه اقدام برای پاسپورت. گفتم ردیفه دیگه. همون صبح پاشم رفتم پاسپورت، برگر رو دادم. آقای یه نگاهی به من کرد و گفتش واسه چی اومدی؟ گفتم خب اومدم پاسپورت بگیرم دیگه. بعد زد زیر خنده، گفت خانم برو، حالا کسی به تو پاسپورت نمیده. گفتم یعنی چه حالا کسی به من پاسپورت نمیده؟ گفت پاسپورتت حداقل 6 ماه طول میکشه از ترکیه برسه ایران.
لاشه رو. آره گفتم چرا؟ گفت به خاطر اینکه شاید تو اونجا قتل کرده باشی و نمیتونیم ما الان اصلا، یعنی باید دولت ترکیه کاملا چیزو در بیاره ببینه که جرم و جنایتی نمیدونم فلانی بیساری سرقتی هرچی که هستش کاملا تو تبرئه بشی به عنوان کسی که حالا مثلا این شکلی برگشتی کشورت، بعدش مثلا پاسپورتو میدن اینجا دادگاهی میشی، باید بری فلان کن. یه پروسه خیلی عجیبی بود و حسین 1 سال بعد به من پاسپورت دادن. یعنی 1 سال من پاسپورت نداشتم، میرفتم اداره گذرنامه میشستم آقا پاسپورت بدین به من، مثلا با اینطوری نبود. حالا تو رفتی دوره رو گذروندی برگشتی حالا با 1000 تا داستان مشقت و بالا پایین. بعد چی شد؟ هیچی، من اومدم خونه فردا صبح این سرتیفیکیت رو استایلیستم دیگه. همین این سرتیفیکیت رو گرفتم دستم و گفتم خب من الان با تو چیکار کنم. رفتم خوندم ولی اصلا سال 97 اصلا این واژه، تو میگی 10 سال ولی این واژه بیگانه بود توی صنعت ما. اصلا کسی نمیدونستش استایلیست یعنی یه جور دیگه هم رفته بودی. استایلیست سلبریتیا. یعنی اصلا خودش چیه حالا که تازه یه ذره مثلا نیشترش و تخصصی ترش، یعنی اصلا هنوز وجود نداره همچین چیزی. یعنی مثلا سالی 1 بار 2 سال یه بار میشه که ما یه بازیگری یه کسی مثلا یکی میپوشونتش. اصلا هنوز این فرهنگ جا نیافتاده توی بحث حالا سینما یا موزیک توی ایران. خلاصی چی، من این مدرک گرفتم دستم، گفتم چیکار کنم من با این مدرکه؟ گفتم حالا بریم جلو دیگه، تا الان اومدی دیگه حداقل میتونی پوزشو بدی هر جا نشستی. فروشندگیه که قبل سفر بود. آره فروشندگی قبلش بود، در یه هفته بود جیوکس پالادیوم و اون موقع تب و تابی بودش که برند خارجی توی ایران بودن، دیپارتمنت استور روشا تازه باز شده بود و تب و تاب ریتیل بود توی ایران. آره دیگه قبلش بود. برجام که امضا شده شروع کردن اومدن بود. آره تا وقتی که ترامپ زد زیرش. آره دقیقاً اون تایم بود که خیلی خوب بود و پالادیوم اوجش بود و اون طبقه پالادیوم همه خارجی‌ها بودن و اینا. خلاصه هیچی، من مدرک دستم بود و این ور بشین چی کار کردی؟ گفتم هیچی، مثلا رفتم این دوره رو گذروندم، میخورم این دوره رو گذروندم اینطوری اونطوری. خلاصه تا آذر، یعنی این داستان برای مرداد دارم برات تعریف میکنم، تا آذر همون سال. آذر اون سال چی شد؟ من یه ایونتی بود، یه ایونت کاملا وزارت ارشادی، یعنی یک چیز افتضاحی که از لحاظ روحی روانی اذیت بودم اون تو. ایونت فشن که نمیشه گفت، مثلا حالا وزارت ارشادی بود دیگه، ولی بازم ایونت وزارت ارشادی یعنی چی؟ آره دیگه یه سری لباس بود دیگه. حالا فشن خودشون دیگه فشن ما نبود. تو برای پیار رفته بودی؟ آره من رفتم تیم اجرایی و فیری، یعنی پولی نمیگه. داوطلبانه. آره داوطلبانه، چون پولی هم نمیخواستم. حالا چرا من رفتم یه همچین ایونت این شکلی رو؟ سر همون داستان فضولی که توی این ایونت قراره یه سری آدم بیان صحبت بکنم و کیا؟ یه سری چیز بودن دیگه، مثلا کارآفرین بود، نمیدونم برندینگ بود، یه سری آدم بودن، همشون اسمشون رو یادم نمیاد جز یه نفر. سلبریتی ها هم بودن؟ نه نبودن. خیلی گفتم شاید رفتی برای اون قضیه که رفتم استایل سلبریتی ها رو دیدم. ببین سلبریتی های چیز بودن، خودشون بودن، سلبریتی ما نبودن. یعنی فهمیدم. آره لیک فرق می‌کردش. آره مثلا چه مثلا خانواده وزیر وزرا می اومدن، این شکلی بود. و خیلی جالب، من تو اون ایونت یه چیزی رو متوجه شدم که پارچه جین حرام است. بله؟ چون غربی است. حالا کراوات حرام است، تو هممون میدونیم پارچه جین چرا میفروشن؟ حرام است. حالا تا اینو داشته باش، من تو اون ایونت فهمیدم که پارچه جین حرامه. حالا حرام است، ممنوع است، مکروه است. اذیتم نکن. باور کن تو میدونستی که میوه ها مثلا مشکل دارن توی بحث ویژوال، هر کدومشون مثلا میتونن مشکل های اخلاقی داشته باشن از نظر وزارت ارشاد. آره این داستانا رو داریم، یعنی قوانین خیار و موز و اینا منظورته؟ خیار و موز و مثلا گیلاس اینا همشون مشکلن. حالا جین هم یه چیز تو اون مایه ها بود و من اونجا اولین مثلا شوکم بودش که من چرا تو این ایونتم، ولی موندم. یعنی من تو اون ایونت
تی زدم، شیشه پاک کردم، جارو کردم و همه رو بدون گرفتن هزار کارهای پیار میکردی؟ کارهای چریتی میکردم. کارهای چریتی رو داشتم میکردم بیشتر. و روز آخری که قرار بود گوینده ها بیان، من دیگه اون برگزار کننده دید که اون کسایی که گذاشته که مثلا از قبل میشناختشون یه سری دختر بودن که کارو جمع کنن، دارن کارو جمع نمیکنن. منم دارم پشت کارهای انجام میدم، دارم تیمو میزنم و نگاه میکنم، ولی داره کار جلو میره. خلاصه هیچی. اون خانومه برگزار کننده گفتش غزل اگه میشه فردا که گوینده ها دارن میان، سوپروایزر اجرایی سخنرانا سوپروایزر اجرایی تو شو و هندل کن، چون خیلی برای ما مهمه، ما خیلی سخت اینا رو آوردیم. و گفتم که باشه. این باشه گفتن همانا. و مهمترین نقطه عطف من توی بالاخره رسیدی؟ بعد نیم ساعت اگه نمیگفتم واسه اونقدر هیجان نداشت. نه اینا رو گفتم چرا اصلا نقطه عطف، به خاطر اینکه من اگه اون ایونت ها رو نرفته بودم، اگه فضولیامو نکرده بودم، اگه آدما رو مهره های اصلی رو نشناخته بودم، اون تیه رو نمیکشیدم. چون من اون تیه رو کشیدم که با یکی از اون آدمایی که اونجا هستن یه دقیقه حرف بزنم. کی؟ بگم؟ من ببودی؟ شاهین فاطمی. دورسا آره. آقای فاطمی که من همیشه وامدار محبتی هستم. قبل این بودش که دورسا کارهای پیار شروع کنه و منفجر بشه و معروف بشه. قبل ریبرندینگشون بود، 97 بود. یعنی خط دال هنوز نبوده؟ نه خط دال که تو کووید اتفاق افتاد. خیلی پس اون زمانم توی جامعه شناخته شده نبود. نه به خاطر همین میگم که یعنی نه همیشه گفتم آقای فاطمی پیشروان، به خاطر اینکه اون سال خیلی افتضاحی از لحاظ اقتصادی برای بیزینس‌ها بود. خب من پدرم بیزینس خونده، 30 سال مثلا مدیر ارشد خودروسازی بوده و خیلی خوب بیزینس رو میدونه. حالا میرسم بهش که چی شد که من میگم پیشرو. تو شانسی نه شدی؟ شانسی نبود، هیچ چیزی شانس نبود. داری میگی برگزار کننده شب قبل گفته فردا تو تیم فلان. نه شانس نبود. حالا اگر نمیگفتش من تو اون ایونت بودم، من اصلا اون ایونت رو رفتم این کارا رو کردم که با این آدم حرف بزنم، چون این آدمو جای دیگه نمیتونستی پیدا بکنی. حالا این آدمو من یک بار کجا دیده بودم؟ تو ایونت های مثلا مدل استراتژیک قشنگ ورود کرده. ببین من همیشه میگم حسین شانس وجود نداره، در زمان درست در مکان درست. یعنی اصلا این که شانسی من به جای رسیدم، نه همچین چیزی وجود نداره. تو ثمره همون بذری که کاشتی رو برمی‌داری و قدم به قدم مسیری که داری میری رو باید حواست باشه و استراتژی براش داشته باشی. یعنی مخصوصا توی زندگی الان که مثلا انقدر پیچیدگی توش وجود داره، انقدر رقابت توش وجود داره، داریم تو عصری زندگی میکنیم که دسترسی به دیتا خیلی بالاست. شانس اصلا نمیدونم، من اعتقادی به شانس ندارم. من واقعا اگه هر نقطه عطفی بوده واقعا براش تلاش کردم. شاید مثلا میگن که آخه چه خوش شانس چه مثلا فلان، ولی از 4 سال قبلش من داشتم دون میپاشیدم برای خودم، نه برای کسی. یعنی داشتم میچیدم که برسه به این نقطه که من اگر خواستم برم با یه کارآفرین برتر اون موقع صحبت کنم حرفی برای گفتن داشته باشم. حالا با شاهین چی کار داشتی؟ هیچی، من کل پروسه‌ای که این آقای فاطمی داشتش میچرخید و اینا من حواسم بهش بود. قهوه‌شو میدادم، از دور نگاهش میکردم، چش تو چش میشدیم، میدید، یعنی منو دید به عنوان یک دختری که اون گوشه وایساده. رفت خودت نشون میدی؟ آره ولی از دور گذاشتم، رفت با دیزاینرها صحبت کرد، دور زد. اون موقع مثلا 3-4 نفرم باهاش بودم، یادم نیست کدومه که بچه‌ها بود، چون مثلا بچه درس همشون دوستامه. نمیدونم موقع کی بود داشت که خارج میشد از مجموعه، از در اول که بره که از در مجموعه بره بیرون. گفتم آی فاطمی یه لحظه. خب من دیده بود دیگه، هی تو صحنه‌های مختلف دیده بود. گفت بله. گفتم چه من 1 دقیقه وقت شما رو بگیرم؟ گفتش که آره چی شده؟ گفتم من یه دوره‌ای رو گذروندم به این اسم و دوست دارم نظر شما رو بدونم. من چیکار میتونم بکنم با این چیزی که بلدم؟ اونجا یه سر تا پای من نگاه کرد و گفتش که فکر نکن با این چیزی که خوندی قرار پولدار بشی یا میلیاردر بشی. یا بعد من یه بغضی رو قورت دادم و گفتم که نه، من برنامه‌م این نیستش که میلیاردر بشم. من میخوام این دانشی که بلد هستم الان موقعم پر رو این دانشی که یاد گرفتم و بیارم توی ایران. و واقعا همین بود. یعنی واقعا ته دلم این بودش که خب شاید خیلی از
بچه‌ها توانایی این که برن همچین چیزی رو بخونن نداشته باشن و اون موقع واقعا نبود دورهاش، اصلا کلمه بیگانه بود برای صنعت. بعد اینو که گفتم توی مکسی کرد و یکم چون من نگاه کرد و گفت بیا به استاف من آموزش بده. گفتم چی؟ گفت بیا به استاف من آموزش بده. و گفتم که ببین اینجوری قشنگ یه ترسی رو قورت دادم رفت پایین. گفتم باشه چشم. گفت باشه من به بچه‌ها میگم. بهشون چی آموزش بدی؟ استایلینگ رو. استایلینگ سوپر استارا رو نه یا استایلینگ رو، قواعد و قاعده های استایلینگ رو. ولی من 6 ماه دوره خودم تازه چیزی که یاد گرفته بودی هم نه یه تیکشو خب اولین تجربه آموزشی من توی 25 سالگی و به من گفتش که شماره تو بچه‌ها میگیرن طرح درسی برای ما بفرست. بدون قیافم اینطوری طرح درسی چیه؟ و ببین من 2 هفته فقط پای به همین سادگی خب یادتون نکن به همین سادگی. ببین به همین سادگی نبود، نیم ساعت برای توضیح دادم که ساده نه. من ساده نرسیدم به اینجا. پاسپورت پاره شد، بازجویی شدم، نمیدونم کلی اتفاق طی زدم. نه منظورم اینه که رفتی گفتی آی فاطمی من فلان چیزو یاد گرفتم. آره اونم گفت خب بیا به بچه‌هام درس بده. نه دیگه گفت نمیتونی میلیاردر بشی. خب اوکی گفتم نمیخوام میلیاردر بشم، میخوام تاثیرگذار باشم. بچه مثلا 25 ساله چون بچه 25 ساله برایش گفت میخوام تاثیرگذار باشم. باور کن. باید شاهین فاطمی رو بیارم این سوال ازش بپرسم. چرا به غزل پوررضا؟ ببین من همیشه واقعا این میشه نقطه عطفه؟ این میشه نقطه عطف دهم. نه عطف زیاد بود تو. نه این میشه نقطه عطف ورودم به صنعت. تا قبل اون من داشتم ریسرچ میکردم. من با این اتفاق یه مهر خیلی محکمی رو توی رزومه خودم اینجوری کوبیدم. هنوزم که هنوزه یه سری به من میگن که تو همونی که با دورسا کار کردی. حالا چرا کار کرد، یعنی چیش عجیب بود اینه که ببین تو سالی که همه توی مثلا ورشکستگی بودن، برندا داشتن میرفتن، دلار همینجوری داشت میرفت بالا، یه شخصی به یه بچه‌ای اعتماد کرد، هزینه پرداخت کرد برای آموزش. و من اومدم به پدرم گفتم بابا دقیقاً همین. گفتم چرا داره این اتفاق میفته؟ مثلا دارم جواب کارهای خیری که تو خیریه کردم و میگیرم، چیه ماجرا چی؟ دقیقاً همین بود. منم خب اون موقع سوال بود که بابا حرف خوبی زد. گفت این آدم داره 10 سال آینده رو میبینه. الان داره سرمایه گذاری میکنه رو نیروهاش که 10 سال آینده که تازه همه میخوام بگن چه کنم بتونه با سرعت زیادتری از رقبای خودش برونه و بره جلو. و خب الان داریم میبینیم از 97 تا الان که سر و گردن همیشه بالاتر بوده تو هر اتفاقی. و خب جالب بود، تجربه آموزش جالب بود. یه 8 صبحی بودش که من سوار آسانسور شدم، طبقه جلسه اولمون همه مدیرای چیز بودن، مدیرای فروشگاه‌ها و مدیرای ارشد دورسا بودن و خب همه از من بزرگتر، یعنی همه. فقط رامین مثلا من 2-3 سال کوچیک‌تر. فاروقی؟ رامین فاروقی؟ نه الان دورسا هم نیست رامین. یعنی ما مثلا از بچه‌های چیز فقط رامین کوچو، بقیه همه حداقل 7-8 سال من بزرگتر و برو بالاتر. و خب خیلی جالب بود. تو آسانسور که سوار می‌شدیم همینجوری سلام علیک می‌کردیم، فکر می‌کردم منم از استاف خود دورسام جدیدم. دیگه مثلا عکساش هستش، نمیدونم هایلایت هستش هنوز تو اینستاگرام یا نه، اینجوری یک تعداد زیادی آدم تو کافه دورسا. و خب خیلی تجربه عجیبی بود واسه من. یعنی ببین اون اعتمادی که به من شده بود خیلی بار مسئولیت منو بزرگ کرد. مثلا الان برای من آموزش دیگه کار سختی نیست بعد این همه سال، ولی اون موقع خیلی اتفاق بزرگ و عجیب و قشنگی برای من بود. سوالی اصلا من پیش اومد. برنگشت به تو بگه که رزومه‌ای، نمونه کاری، هیچی؟ تو صرفا رفتی گفتی من رفتم فلان دوره رو گذروندم. آره. اوکی داد بیای آموزش بدی؟ خیلی عجیبه. بگم جواب خیلی همون چریتیه که نه جدی خیلی عجیبه. چون مثلا یه کسی اومد و به خود من میگفتم خب یه 4 تا نمونه کاری یه چیزی بر من بفرست. واسه همین نقطه عطف اصلی من اونه دیگه. یعنی تمام بعد بیاد ببره تو رو مثلا به مدیر فروشگاه آره آموزش بدم.
ولی ببین طرح درسی که نوشتم مثلا بهترین طرح درسیه، یعنی قشنگ از لحاظ ویژوالی، یعنی مثلا قابل دفاع بود خیلی، یعنی مثلا طرح درسی چقدرش برای خودت بود، چقدرش از اون دوره‌ای که گذروندی برای کپی خودم کردی؟ بود همش برای خودم بود. من هنوز آموزشی که دارم از همین طرح درسی، فقط کم مثلا اضافه میکنم بهش. خیلی خودم گفتم شاید مثلا نه اصلا کپی کتابا و نمیدونم پرزنتیشن ها کاملا برای خودم بود داره. و خب خیلی جالب بود دیگه. البته الان مثلا یاد آمدش اون که استایلینگ نبود، اون استایلینگ اصلا یه چیز دیگه بود اصلا. و من طرح درسیم رو استایلینگ برای برند کیف و کفش نوشتم. این قشنگ کاستومایز شده برای خود دورسا طراحی کردی. آره. و طرح درسی رو که ایمیل کردم آقای فاطمی یادم که مثلا غزل چند تا سوال تو صحبتات بود میخوام برگردم بهشون چون اون موقع اجازه ندادم جاده خاکی بری. اول از همه تفاوت لباس با پوشش چیه؟ اینو بگو تا بعد بریم سراغ بعدی. تفاوت لباس با پوشش چیه؟ پوشش میشه همین چیزی که داری تن همه توی خیابون میبینی. همه شبیه همه. یعنی تو داری بدنت. لباس رو یعنی یه چیز شخصی تر، شخصی سازی شده تر میدونی؟ شخصی سازی نیست. لباس رو تو میتونی برای خودت شخصی سازیش بکنی. یعنی لباسه وقتی نگاش میکنی خودش به خودی خود یه کاراکتری داره. چرا؟ چون اون دیزاینری که این رو درست کرده در از خودشو کرده. از زاویه برند شخصی طور داری میبینی؟ نه از دیزاین دارم میگم، از طراحی دارم میگم. ببین لباس به من بزن اینجا بگم، پوشش رو مال خودت کنی بشه لباس یعنی چی؟ ببین بزن اینجا بگم، وقتی تو یه تیشرتی رو مثلا روی رگال میبینی، خب چه حسی بهش داری؟ میدونی من یه تیشرت دیگه هیچ حسی نداری. خب یه سری لباس ها هستن. بعد کسی داری میپرسی چون خرید کردن من اینطوریه، میرم مثلا یه چیزی چشم 70-80 چند تا موجود داری از این بده من برم. خب من این مدلی تو اینطوری به خاطر همین شاید این تفاوت یه ذره واسط گنگه. یه سری آیتم ها هستن وقتی نگاهشون میکنی به خودی خود، وقتی هنوز تنه اون استفاده کنندش نرفته به خودی خود کاراکتر داره. میتونم متوجه میشی من خود طراحی لباسه یه چیزی برای گفتن داره. یه چیزی برای گفتن داره. خب پچرا ولی برگشتی گفتی پوششه، اون پوششیه که پوشش چیزیه که همه دارن میپوشن. خب ولی لباس طراحی شده لباسی نیستش که همه بپوشن. نه. چون لزوماً اگر طراحی شده باشه باید برندد شده باشه، باید قیمتش بالاتر باشه. نه ربطی نداره. از چه زاویه‌ای پس داری میگی؟ من آخه ذهنم رفت سمت این که اون لباسای خاص و نه لباس خاص نیست. ببین بحث اینه که من یه آیتمی رو میگیرم که خودش یه کاراکتری داره و اون کاراکتره چیزیه که من، یعنی اون کاراکتره رو منم دارمش. خب یعنی اون دیزاینه، اون حرفه، اون پیغامی که داره اون لباسه میرسونه. میدونی منظورم چیه؟ یعنی ما الان لباس چه پیغامی رو میخواد برسونه؟ خیلی پیغاما که من کیم. لباس من قبل اینکه من صحبت کنم الان لباسی که تن منه داره میگه من کیم. آره. خب نه. آره میگه. چی میگه؟ یعنی مثلا چه کدی تویی که کارت استایله از لباس و از پوشش من چه کدی داری میگیری؟ خب من میتونم تخصصی نظر بدم در موردش. آره تخصصی. ببین من اگه بخوام مثلا الان حسین رو آنالیز کنم، تحلیل کنم لحاظ لباس پوشیدن، توی چند باری که دیدمش با همین سیلوئت لباس دیدم، با رنگ تیره دیدم، یعنی اینا به من یه سری سیگنال میفرسته که چی؟ حسین شاید به لباس اهمیت نمیده، یعنی یک دغدغه دیگه ای داره. خب ولی اگه تو غزاله رو بر فرض مثال، من غزاله رو با این کت داری میبینی یا مثلا با این کفش میبینی، با این طرز پوشش میبینی، قبل اینکه غزاله شروع کنه به حرف زدن میتونی یه قضاوتی بکنی که این آدم، یعنی یه تصاویر خیلی مبهمی تو ذهنت میتونه شکل بگیره که این آدم کیه، چیه، داره چی کار میکنه. این که دارم میگم پوشش، تو از پوشش اینایی که تو همه جا داری میبینیم همه عین هم دارن میپوشن، اینا کسایی هستن که تو نمیتونی بفهمی که کیان، کارش چیه، شغلش چیه، چون ما خودمون به شخصه یه کاراکتری داریم دیگه. خب و توی قسمت‌های مختلف زندگیمون اون کاراکتره رو داریم به یه نحوی نشونش میدیم. من همیشه در مورد کلمه استایل همینو میگم. استایل فقط لباس پوشیدن تو نیست.
استایل تمام توه، نحوه لباس پوشیدنته، نحوه حرف زدنته، بادی لنگویجته، حتی سلام کردنته، حتی اون لایف استایلی که داری، چون اون میشه استایل تو در نهایت. یه آدمی رو میتونی بگی که اگر خوب لباس پوشیده باشه میتونی بگی این آدم خوش پوشه، این آدم خوش سلیقه است، نمیتونی بگی خوش استایله، چون ممکنه یهو بشینی پای صحبت و ببینی که داری میگی که یک پارچگی باید با بقیه المان‌های اون باشه. قطعاً اگر میخوای پس که لباسو تو خیلی چیز عمیق‌تری داری میبینی. لباس چیز عمیق‌تریه. خب برای من مثلا این مدلی نیست. برای تو پوششه. خب نه، برای من پوششم حتی نیست. چیه؟ من چرا میرم مثلا خرید لباس میبینم میگم آقا این تعداد بده؟ چون برام این مسئله است که انتخاب بخوام بکنم چی بپوشم. برای همین لباسای یک شکل ساده، چون من نگاهم این مدل نیستش که لباس به من هویت میده، نگاه من اینطوریه که من به اون هویت میدم. آره میشه. من نگاهم کاملا برعکس توه. چون که مخاطب عام لباسی. یعنی من فقط تنها چیزی که برام مهمه اینه که تصویرم ثابت باشه. خب تو همین. خب پس لباس داره به تو هویت میده. نه هویت تو داره اثبات میکنه. وقتی تو داری من نمیخوام لباسای متعدد بپوشم، چون فکر میکنم ربطی به تعدد نیستش. به تعدد نیست. اتفاقا هر چی بیشتر خودتو میشناسی، طرز لباس پوشیدنت ساده تر و تکراری تر میشه. میدونی یعنی وقتی خودتو میشناسی، میدونی کی هستی، چی هستی، چی میخوای یا در آینده چی میخوای، دیگه ناخودآگاه اون یه سری چیزا واسه فیلتر میشه. خب چون ببین تو الان یه چیزی به من گفتی، من میخوام که ثابت باشه لباسام، اون هویته، این چیزایی که داری در مورد خودت به من میگی، مثلا تو اگه کلاینت پرسونال من بودی، بی برو برگرد همین الان 95% رنگ ها و لباس ها و سیلویت ها برای تو خط خورد تو ذهنمه، چون با این 3 کلمه به من این سیگنال رو دادی که کدوم رنگا رو میخوای، چه سیلویتی میخوای، هدفت چیه. منم 95 دارم مشکی میپوشم. خب یعنی تو مشکی میپوشی برای اینکه مشکیه داره اون چیزی که میخوای رو تثبیت میکنه. و حالا به همینطوری داریم صحبت میکنیم، بگم تو مسیر این مدلی بودش که مشکی ولی باید مثلا یه طرح خاصی، یک چیز خاصی روش باشه. فکر داری میکنی در مورد لباس؟ وایسا، بعد این اومد جلوتر، هر چقدر جلوتر رفتش خب نه باید ساده باشه. برای همین رفتم سمت مثلا تیشرت هایی که چی بهش میگن؟ بیسیک. تیشرت های بیسیک. تا اینکه پارسال من این پارچه های این مدلی رو توی فروشگاهی دیدم، یه اسمی هم داشت، تونسی، نمیدونم، کشمیری. آره. بعد یه ارتباط عمیقی باش پیدا کردم. خب ببین تو با اون لباسه به واسطه یه کاراکتر، هویت و خواسته‌ای که داری ارتباط برقرار میکنی. منظورم متوجه اون جایی که گفتم یه سری لباس ها، تو میگی که من به یه حدی از شناخت خودم رسیدم، حالا برای همین. آره اون حرف منم درست میتونه باشه دیگه، که ما آدم ها به لباس ها هویت میدیم، نه اینکه لباس ها به ما هویت بدن. لباس به ما هویت نمیده. خب ببین همین فرق لباس و پوشش اینه. یعنی ببین اینم پوششه، خب ولی وقتی که میاد با غزاله قاطی میشه لباسه، اون لباس غزاله میشه. غزاله اینو فقط نپوشیده که بدنش رو بپوشونه، پوشش به معنی پوشوندن بدن. نه الان فهمیدم نکته چیه. میدونید تو ذهن من یه تصویر اومد که مخصوصا سوپر استارا رو، یه مدل لباس که حالا ما رو فلان برند معروف، تن آدم‌های مختلف می‌بینی، یه جا برمیگردی میگی که آها این درست، انگار که نشسته تو از اون زاویه داری میگی. برای همین من اینو واسه کردم به اون صحبتت که استایل فقط لباس پوشیدنه نیست، یک چیز عمیق‌تره، خیلی عمیق‌تره. ببین خب حالا که باز شده اینو به من توضیح بده که
چه پارامترایی درگیره تو این استایل کردنه؟ الان ما داریم میگیم که این لباسه ارتباط مستقیم پیدا میکنه برای اینکه تبدیل بشه از پوشش به لباس به یک سری پارامترها. اونا چه چیزاییه؟ ببین پارامترهای استایل، من همیشه میگم که تو زمانی میتونی، ببین بذار از اینجا شروع بکنم. ما هممون، من مثال که همیشه میزنم، اگر من تنها توی جنگل زندگی کنم به نظر تو مهمه لباس پوشیدن؟ اصلا پوشش مهمه؟ نه. ولی اگر یه نفر به من اضافه بشه 1% از اون بیخیالیه کم میشه. بحث قضاوت رو داری پیش میگی؟ نه اصلا قضاوت نیستش. نه 2 نفر بشه، بعد بشه مثلا یه خانواده 4 نفره، بعد بشه یه قبیله بشه مثلا یه شهر، بعد کشور، بعد جامعه. خب این روند رشد. متوجه شدم. توی جمع بخوای خودت رو از بقیه متمایز کنی یکیش اینه. ولی ما همیشه، یعنی انسانی که هستش، موجود زنده انسان، ما برای بقامون نیاز به چی داریم؟ نیاز به ارتباط برقرار کردن داریم دیگه. توی همه ارتباطاتمون بنا به هدفی که داریم یک پیغامی رو میرسونیم. درسته؟ یعنی شاید مثلا من با یک دوست صمیمی جوری لباس بپوشم که بعد بخوام برم یه میتینگی یه جوری دیگه لباس بپوشم، چون هدف دیدارم متفاوته. اصلا بحث قضاوت نیستا، مثلا با قضاوت کاری ندارم، بحث اون پیغام است. ما هممون برای بقامون، برای اینکه کارمون بره جلو، برای اینکه بتونیم خودمون رو تثبیت کنیم تو جامعه‌ای که هستیم، نیاز به ارتباط داریم. ارتباط هم چیزی که داره توش میره و میاد اون پیغام هاست. ما فکر میکنیم پیغام ها فقط داره از طریق زبان، از طریق حرف زدن اتفاق میفته. خب لباس پوشیدن یکی از مهمترین درگاه‌های ارسال پیغامه به جامعه بیرون، به دنیای بیرون. چون تو اگه خودت تنها تو خونه باشی، شاید برهنه بچرخی، شاید اصلا دغدغت نباشه حالا اینو با اون بپوشی، ولی اگه مثلا 2 نفر مهمون داشته باشی، حتی خودمونی، یکم دغدغه میاد برات. اینا همون پیغام است. به قضاوت هم کاری ندارم، من اینکه کارت خوب بره جلو، کارت راه بیفته، به هدفت برسی. پس لباس پوشیدن، پوشش ما، چیزی که داری میبینی، قبل از اینکه از طریق حرف زدن بخوای پیغام رو برسونی، یکی از مهمترین قسمت‌های ارسال پیغاممونه. حالا این پیغامه در طولانی مدت، ارسال پیغامه در طولانی مدت یک تصویری رو تو ذهن آدما میسازه. درسته که حالا اون بحث پرسونال برندینگ میاد، بحث برندینگ میاد. اون تصویره، اون ایمیجه، به نظر من دارایی هر کسی توی زندگیشه که با اون تصویره که تو کاراتو داری میبری جلو. کوچکترین بخش اون تصویری که داری میگی لباس و پوششه. توی مرحله اول میخوام از لباس شروع کنم. آره، وقتی که کلشو در نظر بگیری لباس میشه کوچیک، ولی خیلیا توی کلیت استایل دارم اینو میگم. استایل برای خیلیا لباس پوشیدنه. میخوام اینو بشکونم که لباس پوشیدن نیستش. واسه همین میگم اولش لباسه وقتی وارد میشه اون شخص، بعد که میاد میشینه سلام علیک میکنه، اصلا وقتی که شروع میکنه صحبت کردن، از صحبت کردن تو میتونی حتی متوجه بشی که برای کجاست، برای چه قومیه، برای کدوم کشوره. میدونی، یعنی کامل یه سری جواب سوال ها تو با حرف زدن، یعنی اگه لهجه داشته باشه، اگه به یه زبون دیگه صحبت بکنه، حتی با صحبت کردن، با 2 تا تاپیک دادن در موردش بحث کردن، حتی طرز فکر طرفو میتونی بفهمی. بعد حالا چیکار میکنی؟ به عنوان یک مخاطب شروع میکنی تحلیل کردن که من این لباسه رو دیدم، یه تصویری تو ذهنم شکل گرفت، مثلا این کار است، این کارو داره انجام میده، میتونه تصویر ذهنیش این باشه. بعد که شروع میکنه حرف زدن، یهو میبینی که چقدر تناقض داره با این چیزی که پوشیده. این میشه دقیقاً همون حرفی که تو زدی که یهو این لباس رو تن اون آدم میبینی میگی چقدر نشسته روش. دقیقاً اینکه دقیقاً با هویت و کاراکتر اون آدم مچ شده. و کار من، کار غزاله، کار استایلیست اینه که اون لوک نهایی رو با هویت اصلی مچ بکنه. نیاد هویت خودش رو توی پروژه پیاده بکنه، نیاد سلیقه خودش رو توی پروژه پیاده بکنه. یعنی میری مثلا اون طرفی که اومده یا اون برندی که اومده رو میشناسی، وظیفه‌مه بشناسم تا بتونی چیزی که واقعاً براش هست رو طراحی یا انتخاب کنی. دقیقاً. اگر اینطور نباشه همش میشه پروژه غزاله، یعنی میشه سلیقه غزاله. بعد اون موقع من دیگه حالا چه پارامترایی برای این شناخت اهمیت پیدا میکنه؟ یه جایی حالا یه اشاره کردی، برنده، هویت برنده، برند شخصیه،
حالا این دوتا رو میخوام تفکیک کنم. وقتی داریم در مورد یه برند صحبت میکنیم، وقتی داریم در مورد یه آدم صحبت میکنیم. هویت برند خودش یه سری value proposition داره، احتمالاً اونها برات باید مهم باشه. دیگه چه چیزایی؟ اگه برنده محصول داره تولید، اصلا ساده ترشون چی؟ بگم. من گفتم که ما برای ارتباط با دنیای بیرونمون پیغام میفرستیم. خب دنیای بیرون ما میشن کیا؟ میشن مخاطب. چه پیغام؟ مخاطب کیه؟ پیغام چیه؟ من با این که بدونم مخاطب، درگاه هم مهم نی. درگاه مشخصه. درگاه خود پوشش میشه. نه ببین، من الان باید پروسه، من یادت گفتم که من پروسه یه کار کردن رو یاد گرفتم. من ست کردن لباس رو یاد نگرفتم. فهمیدم. من اینور از کارفرما، از کلاینت، از اون کسی که جلوم نشسته اومده سراغ من میپرسم. الان مثال تو این مسیر که میگی فراینده رو یاد گرفتی، از دوخت رسیدی به استای، خب اشاره داشت که فروشندگی خیلی تأثیر داشته. فروشنده بودن روی چه چیزی تجربهش تأثیر داشته؟ من همیشه مشتری بودم. من رفتم تو قالب فروشنده. خب نه، میخوام بدونم این چه نقطه ارتباطش با استایله از کجا داره؟ نقطه ارتباطی نداره، فقط اون جای ارتباط شکل گرفت که وقتی که رفتم توی فروشگاه ها شروع کردم کار کردم. یعنی یک زمانی صرفا داشتی پیغام رو میگرفتی، حالا اونجا رفته بودی که یک پیغامی رو بدی. با این تعریفی که الان هست دارم تحلیلش میکنم. نه اینا دو تا دنیای متفاوته، ربطی به هم دیگه نداره. نه ربطی به هم دیگه نداره. دنیای یعنی فضای استایلینگ، اونا یه سری پیش زمینه بود که من تاچ پوینت های مختلف بودن تو این صنعت رو بشناسم. یه جا من مشتری هم وارد یه فروشگاه میشم، یه تجربه تو اون فروشگاه رو دارم. یه موقع من فروشنده‌ام توی فروشگاه. تو صرفا زاویه دید تو هی با تجربه کردن تغییر دادی، شناختت عمیق‌تر شد. یعنی ربطی به استایله نداشت. همش به دردم نخورده. من تو ذهنم این بودش که خود استایله رو مستقیم این تجربه زیستا بهت کمک کرده. یه جا به دردم خوردش. فروشندگی کجا بود؟ زمانی که من رفتم توی فروشگاه‌های دورسا و به بچهای فروشنده اومدم این آموزشو بدم. اونجا جنس فروش رو میدونستم چیه، چون خودم کفش گذاشته بودم جلو آدما و میدونستم اون فروشنده لحاظ منتالی الان کجاست که داره این کار رو انجام میده و من چی رو باید بهش بگم که بتونه بهترین سرویس رو به مشتری بده ولی خودش هم لحاظ روحی و روانی آسیب نبینه. چون فروشندگی واقعا کار فرسایشیه. هر چی هم لوکس‌تر میشه، خب خدماتی که داری میدی خدمات بهتریه و خیلی باید خوش رفتارتر باشی، خیلی باید خوش روتر باشی و تو میتونی خسته باشی، تو میتونی مثلا شب قبل بدی داشته باشی، تو میتونی اون روز خوبی نداشته باشی، ولی وقتی مشتری میاد باید بلند خوش آمدگویی تو انجام بدی و تا هر چقدرم میخواد به اون مشتری سرویس بدی، چون نهایت کار فروشه دیگه. درسته اسمش هست فروشنده. اونجایی که من رفتم توی فروشگاه‌ها و با بچهای فروش درگیر شدم، یا وقتی که توی بحث چیدمان فروشگاه مدیر VM شدم، میدونستم جنس فروشگاه چیه، جنس فروشنده، کسی که داره کار فروش انجام میده چیه. اونجا خیلی به دردم خورد. ولی تو کار استایلینگ نه، فروشندگی ربط به کار استایلینگ نداشت، بیشتر به درد ویژوال مرچندایزینگم خوردش. آره. بهم بگو پارامترها رو داشتی توضیح میدادی. ببین پارامترها اینه که ما بیشترین چیز، مهمترین چیز پیام مخاطب بود. دیگه چی؟ پیام مخاطب. خود پیامه وابسته به چه چیزاییه؟ اول اینکه ببین اینطوری وقتی تو میخوای بری به یه مقصدی، خب میری روی مپ، مثلا داری حالا خودت تو گوگل مپ میزنی یا اسنپ میگیری، نقطه مقصدتو مشخص میکنی، مپ هم مشخص میکنی. تو اگه ندونی مخاطبت کی هست، چجوری میخوای پیغام رو براش بدی؟ چجوری میتونی برسی به مقصد؟ تو باید بدونی مقصد کجاست. پس این مخاطب خیلی مهمه. حالا اگر بحث اینه که من دارم شوتینگ یه برندی رو انجام میدم که خب اون تارگت مارکتشه یا مخاطبی که داره. اگر بحث پرسونال رو بخوایم بیاریم وسط به عنوان یک شخص با دنیای اطرافم، با جامعه بیرونم، فرقی نمیکنه. اونجا من یه مخاطبی دارم میتونه عوض بشه. خیلی مخاطب گسترده تره دیگه. به خاطر همینم پرسونال برند خیلی کار سختیه. یعنی برندینگ شخصی خیلی کار سختیه. کار راحتی نیست. ببین حالا تو مثالی که زدی در مورد برند اینطوریه که اوکی
یه قشر خاصی، حالا طبقه اجتماعی هست، سن و سالی هست، طبقه اقتصادی هست، خود برند حتی انتخاب میکنه، میگه آقا مصرف کننده محصول من باید این آدم‌ها دموگرافیش اینه، باید تو این جمعیت باشن. ولی وقتی در مورد مثلا پرسونال برند صحبت میکنی، در مورد اون سوپر استاره داریم صحبت میکنی، سلبریتی صحبت میکنی، طرف هم از لحاظ جنسیتی، هم سنی، هم بک‌گراند فرهنگی، از حتی مثلا من داخلی هم نمیبینم، سوپر استاره بین المللی میبینم، طرف مثلا از 8 میلیارد جمعیت روی کره زمین مثلا 4 میلیارد میشناسنش. آره. کارش سخت‌تره تا من و تو. خب بعد باید تخت‌تر و غیر شخصی‌تر و عمومی‌تر باید بپوشه قاعدتاً دیگه. نه. که بتونه پذیرفته بشه بقیه. یه مثال ساده میزنم. لیدی گاگا، نیکول کیدمن. خب لیدی گاگا رو به من توضیح بده. الانشو بگم یا 10 سال پیششو بگم؟ همین ببین خب ریبرند کرده دیگه. خب نیکول کیدمن همیشه همین بوده. پرسونای نیکول کیدمنه، ولی فکر نکن که از اول خواسته این بشه. منیجرش، اون کسی که داره روش سرمایه گذاری میکنه، اول بهش حتی استودیو ممکنه. فیلمایی که بازی میکنه، تو هیچ وقت نمیتونی مثلا سریالای نیکول کیدمن تو نتفلیکس ببینی، همیشه با HBO داره کار میکنه. ببینی اینا همشون برای ساختن اون برند شخصی هن. یعنی از هر چی تو لولت میره بالاتر، اصلا تصمیم گیرنده تو نیستی. واسه تصمیم میگیرن، تو باید بگی چشم. توی مثلا اسکیل من و تو شاید خودمون بتونیم مثلا برای خودمون تصمیم بگیریم که با کی رفت آمد کنیم، کجا بریم کجا نریم. ولی هر چی اتفاقا لول میره بالاتر، فیلترها سخت‌تر میشه، چون یک دنیا داره بهت نگاه میکنه. نه نگاه میکنه، یه دنیا داره تو رو میذاره الگوی خودش. مدل موی دیوید بکامی رو دیگه هم یادمه. آره میدونی، یعنی خیلی از اینا شاید زندگی‌های شخصیشون اصلا یه شکل دیگه از یه کار دیگه داره میکنه، ولی وقتی میاد تو جامعه، برای اینکه اون پیغام، برای اینکه اون ایجنسی که روش سرمایه گذاری کرده بتونه اون پیغام رو برسونه به هر هدفی که هستش، برای پول بیشتر در بیاره یا برندینگ بکنه یا هر چیزی، نمیدونم، میتونه هدفها مختلف باشه، این آدم باید بگه چشم. حالا اینا میان مثلا به یه نقطه‌ای میرسن که خودشون میتونن لیدر باشن، تصمیم گیرنده باشن، ولی همشون توی بعد و ورود وقتی وارد شدن این سلبریتی، همشون براشون تصمیم گرفتن. از مدلش بگو، مثلا در نظر بگیر مدلایی که الان سوپر مدل شدن، تا بازیگرش تا خواننده‌اش، همشون براشون تصمیم گرفتن. پی آر دارن، منیجر دارن، استایلیست دارن. یعنی تو هیچ وقت میکاپ آرتیست تخصصی فقط برای خودشه، یارو 20 ساله تو تیمشه. یا مثلا مستندا من زیاد دیدم. آره تیمای پشت صحنه‌شون. یا مثلا وقتی که تو میای سفیر برند انتخاب میکنی، این نمونه بارز پرسونا داشتنه. تو وقتی میای سفیر برند انتخاب میکنی، یک شخصی رو میکنی سفیر برندت. به مثلا الان گلشیفته فراهانی سفیر کارتی است. سفیر یا ادوکیتوره؟ نمیدونم اینو نمیدونم، چون این دوتا خیلی متفاوته. اینو نمیدونم، ولی الان چهره‌ایه که داره هی استفاده میکنه. ببین ما متاسفانه آخه این قضیه تخصصی هم هست و توی ایران هم به اشتباه خیلی ازش استفاده میشه. سفیر برند، امبسادور با ادوکیتور، با اکتیو کننده، با تسهیلگر متفاوته. ما خیلی از چهره‌هایی که روی بیلبوردها میبینیم و بهشون میگیم سفیر برند نیستن. طرف یک چهره شناخته شده است، صرفاً تصویرش برای اینکه توجه من و تو رو بدزده داره میاد میره روی تبلیغات و بیلبورد. ولی وقتی داریم در مورد سفیر، امبسادور صحبت میکنیم، خیلی پیچیده تره. خیلی قراردادیه که همون چیزی که داری میگی، علاوه هویتی باید این دوتا همپوشانی داشته باشن، باید مرتبط باشن. باید برم سرچ کنم. آره. منم نمیدونستم. خب چون آدما نمیدونن، بعد ترش میکنن، میان میگم مثلا چای فلان چه ربطی به فلانی داره. آقا سفیرش نیست که بخواد ربط داشته باشه، یه پولیو گرفته چون چهره است توجه تو رو ببره به سمت اون بیلبورده. برای همین در مورد این مشکل دارم، ولی هر چهره حالا یعنی مثلا حداقل توی نه اون بستگی داره به همون تیم مدیریتی پشت اون چهره یا ستاره
که براش تصمیم بگیرن آره، که فقط توی به ایران ازای- نداریم متاسفانه. ایران قشنگ نمونه‌های خود طرف بارز. تصمیم گیرنده است و اشتباه هم میکنه دیگه. یعنی اگر داری میبینی یک جایی واقعا بی ربطه، علتش زیادم اونه. هست. آره. اینجا دقیقا این بی ربطه به خاطر پول باعث میشه که اصلا ایمیج اون آدمه برای من مخاطب خراب میشه. یعنی یهو دوچار یه فروپاش میشم که این آدمه چرا با این مثلا پروداکت داره همکاری انجام میده. اینو داشتم میگفتم که گلشیفته زمانی که تو مثلا میگی گلشیفته، حالا شاید مخاطب غیر ایرانی گلشیفته رو از فیلمای مثلا غیر ایرانیش بشناسه. خب ما گلشیفته رو اصلا به یه واسطه دیگه ای میشناسیم. این اصلا هیستوری که ما از گلشیفته داریم خیلی متفاوت از یه فرنچه. و وقتی که مثلا کارتیه رو میبینی بعد گلشیفته رو میبینی، میتونی این دوتا رو به هم دیگه ربط بدی. ولی مثلا تو لیدی گاگا رو با مثلا کارتیه میتونی در نظر بگیری؟ نمیتونی. الان بیشتر میتونی. الان میشه. آره مثلا الان شاید یکم بشه چیز، مثلا لیدی گاگا یه ذره آرومتر شده، اون هنجار شکنیشو خیلی کمتر کرده. آره مخصوصا توی این آلبوم آخرش. آره. چون قشنگ اومده رفته سمت این که الهام گرفته از جاز دهه 50-60 کامل یعنی انگار با این آلبوم جدیدش اومده انتخاب کرده که حتی دوباره بیاد خودش رو به عنوان یک موزیسین خیلی از پاپ فاصله بگیره، به عنوان یک آدمی که توانایی همه جور سبک خوندن، کسی که میتونه تبدیل بشه به یه ستاره جاز نشون بده. خب همه ببین چقدر سخته. و یه چیزی که مثلا تو ذهن ما که مثلا من ببین هر موقع هر جا میگم لیدی گاگا همه میگن لباسی که گوشت بود. نه ببین اون پاپ آیکون بودن برای اون دوره جواب میداد. چرا؟ چون طرف مثلا توی دهه 20 زندگیش بود، الگوش مثلا یکی مثل مدونا بود، دوست داشت واقعا پاپ آیکون بشه. الان در آستانه 40 سالگی دیگه نمیتونه اون کاراکتر رو حفظ کنه. همین دیگه. برای همین احتیاج داره. خب یه زمانی همین این پیغام است دیگه. همین باز میرسم من به این پیغامه که خیلی این ریبرندینگ خیلی کار حساس و سختیه. یعنی میتونه یهو تو رو خیلی مثلا به اوج ببره، یه جا میتونه یهو کلن مخاطب از تو قطع بکنه. این همون هویت هست. من الان لیدی گاگا مثلا اگر که مثلا چه میدونم ستاره جزم بشه توی سال 2000 مثلا چه میدونم قرن 21، اون تصویر قبلی هنوز تو ذهن من هست، اون تناقضا تو ذهن من هست. سواله برای من پیش میاد که کدومشون لیدی گاگاه. میدونی چی میگم؟ بهترین حالت اینه که این تناقض رو ما به کمترین حالت ممکن برسونیم. چه جوری خب نمیتونی گذشته رو پاک کنی. نه گذشته نمیتونی پاک کنی، ولی الان تو میتونی درست فکر بکنی، انتخاب بکنی دیگه. من حرفم همینه. اینکه گفتم من شانس و اعتقادی ندارم، قدم به قدم فکر می‌کنی میری جلو. روی مثال خوب اتفاقا جالب شد. یه مثالی زدی با هم یه مرور کنیم. ببین لیدی گاگا یک زمانی می‌خواسته پاپ آیکون بشه، اومده می‌خواسته خودش رو نسبت به کسایی که دیگه بودن متمایز کنه، یک جایی پوزیشن کنه. برای همین رفته سمت اینکه یک سری آوانگارد رو، تصمیمات آوانگارد و کارهای خلاق اون مدلی رو انجام بده. اومده نشسته، دستاوردهاش رو به دست آورده، بعد گفته من باید برم کم کم سویچ کنم چون بازیگری هم قلقلکم داره میده. خب اومده من یا بهش گفتم این خیلی نکته مهمیه توی اون اسکیل. به من که قرارداده اونا رو نمیدونم چجوریه. خب این در مورد این که آقا بیزنس خیلی سخت و سنگینیه، خیلی رقابت بالاست، آره آدم میدونه، ولی براشون تصمیم گرفته هم میشه. ما نمیدونیم خب اوکی، داره فروش آلبومش میاد پایین، ما یه کاری بکنیم. این محصول دیگه، این محصول سرگرمیه. درسته آدمه، این محصول سرگرمیه. من نگاهم اینه که تا حد ممکن تا آخر عمرش هم حتی که شده ازش پول بکشم بیرون. آفرین، همین دقیقا منم حرفم همین. حالا لازمش اینه که چون مخاطب جدی که داشته سن و سال عوض کرده، باید اینم به یه بلوغی برسه
چون مخاطب جدید دیگه با لباس نمیدونم کاندوم و لباس گوشت و لباس فلان جذب نمیشه. اون مال بچه‌هایی بودن که متولد دهه 90 بودن، تهش متولد اوایل 2000 بودن. آره از اینترنت نبود، دسترسی نداشتن، ندیده بودن، هیجان انگیز بود واسهشون. الان قصه این نیست. حالا باید بیام یه ریبرندی انجام بدم براش، ببرمش سمت بازیگر شدن. بازیگری که تا میاد فیلم بازی میکنه جایزه میگیره، بازیگری که میاد میره سینگل ترک برای موسیقی میخونه اسکار میگیره. همش مافیاست. خب نه مافیا اینه بیزنسه دیگه. آره همین دیگه بیزنسه دیگه، منم همینو دارم میگم. ولی همه ببین لیدی گاگاشه، منم، تویی، گلشیفته فراهانیه، یه برنده، هممون میبینی هممون داریم در مورد یک مخاطب صحبت میکنیم. یعنی حرف من همینه، ما یه مخاطب داریم. من حتی یه لول عمیق‌تر میبینم. من دارم میبینم اون تأثیری که میخوام روی مخاطب، یعنی نکته اینه تأثیری که میخوام رو مخاطبه بذارم. آره دیگه. یعنی مخاطبه شروع یک ماجراییه، من یک پیغامی رو میخوام بدم، فروش محصولمو ببرم بالاتر، تعداد فروش بلیطمو ببرم بالاتر، تعداد فروش آلبوممو ببرم. این میشه هدف. خب این میشه هدف. اون آدمایی که قراره واسه تو پول بیارن یا تو رو پولدارتر بکنن یا فروش بیشتر یا تو رو نمیدونم بزرگترت بکنن، هر چیزی که بخواد تو رو بزرگتر بکنه، چه لحاظ مالی چه لحاظ برندینگ، قدرت، هر چی که هست، اونا میشن تارگت مارکت های تو. یا تارگت مارکتن یا هستن مخاطبین که الان هستن. این که حالا من فروشم بیشتر بشه، نمیدونم تیکت بیشتر، اینا میشه هدف من دیگه. حالا این که چجوری به هدفم برسم، این پیغام چجوری اتفاق بیفته، اونجا دیگه تویی واقعا. اونجا تویی که تصمیم میگیری. اون قسمتی که مخاطب نشسته داره نگاه میکنه، تو نمیدونی تو ذهن مخاطب داره چی میگذره. یعنی تو استایلینگ رو آره همینقدر کلش رو میبینی، نه صرفا فقط پوششه. نه معلومه که کلشه. خب ولی ذهنیت مشتری تو که این نیست. خب باشه، اون داره صرفا تو رو به عنوان یه کسی که داره طراحی هم کاش بود، ست کردن لباس، ست دیزاینر داره تو رو میبینه صرفا. حالا نه به معنی کسی که داره طراحی چه میدونم لوکیشن، چی میگیم؟ ست دیزاینر چی میگیم؟ طراحی چی؟ صحنه. خب نه به عنوان طراح صحنه، به عنوان طراح صحنه و لباس. حالا آره خب اون تو رو داره این مدلی میبینه، ولی تو داری یه چیز عمیق‌تر و ریشه‌ای‌تر میبینی. معلومه. اگر که عمیق و ریشه‌ای نبینمش، یک ماه تو مارکت نباشم حذف میشم. چون 1000 نفر دیگه میتونن بیان از من بهتر باشن، با سلیقه تر باشن و خیلی تالنت های دیگه داشته باشن، اسکیلاشون خیلی بهتر از من باشه. باید یه چیز داشته باشم که منو کرده باشه غزاله دیگه. نه منو ها، هر کسی تو فیلد خودش. تو باید یک عمق زیادی از کاری که میکنی و بدونی. خب یعنی مثلا 1000 تا باید بدونی، واسه هر پروژه یه دونه میخواد، یه دونه از اون 1000 تا بذار. یه پروژه 10 تا میخواد، 10 تا میذارم. یه پروژه شاید 1000 تا بخواد و بشه نقطه عطف تو، و تو شاید اصلا اون چی میگن، اون داشته‌ای که داری 1000 تا نباشه و اون لحظه که فرصت برات ایجاد میشه، اگر اون لحظه آماده نباشی، فرصت از دست رفت. غزاله لطفی بکن بیا بشکنیمش اینو. بیا همون کیسی که مثلا مد نظرمون هم لحاظ کنیم، یه کسی که میخواد ریبرند کنه و بیاد اون تصویری که الان تو ذهن مخاطب، اون پیامی که تو ذهن مخاطب شکل گرفته رو بشکونه، تغییرش بده و تبدیلش کنه به یک تصویر جدید. تصویر جدید تو همون راستا یا یک تصویر جدید از یک دنیای جدید. این دوتا خیلی فرق میکنن. منظورت اینه که تصویر قبلی رو میخواد بروز کنه یا میخواد زمین تا آسمون تغییرش بده؟ میخواد بره تو یه یونیورس دیگه یا تو همون دنیا؟ خب تو جفتش تو برامون توضیح بده که تویی که حالا داری میگی که من کارم استایله و عمیق‌تر دارم میبینمش و جدی‌تر دارم میبینمش و خیلی گسترده‌تر و بزرگتر از اون چیزی که آدم‌ها صرفاً به عنوان ست کردن یک دست لباس و کفش و فلان دارن میبینن میبینیش. به ما بگو که چیه واقعا، تو هر دوش بگو. اول این که من میخوام بیام ادامه اون مسیر خودم رو پیش برم، بعد برو در مورد این که یک جهان جدیدی قرار خلق بشه. ببین
ما اگر که من میدونی واقعا چیم؟ دنبال اینم که ببینم اول این پارامترها چه چیزهاییه که بعد بخوام برم سمت این که ببینم خلاقیت کجای این قصه هست. اوکی. ببین من میگم تو کیورداتو بردار، چیزایی که میخوای از توش بردار و هی بری مرحله بعدی. ببین من به نظرم وقتی که تو میخوای یک پیغامی رو برسونی به دست یه نفر، وقتی میخوای بری یک میدونی این پیغام درست در کمترین حالت ممکن، کم هزینه ترین حالت ممکن درست برسه دست مخاطب، بهترین حالت یعنی ایدئال اینه که همون چیزی که هستی رو بتونی نشون بدی. حالا یه زمانی تو اون چیزی که هستی رو دوست نداری، یعنی دوست نداری این چیزی یعنی که چیزی که برات طراحی شده با چیزی که هستی متفاوته. آره شاید تو ذهنت خیلی چیزا باشه ولی چیزی که الان جلوت شبیه اون چیزی که تو ذهنت نیست. پس اصلا متریالی که میخوای ارسالش کنی غلطه. حالا بگو که مخاطبم منتظر نشسته که ایکس برای من مثلا پیغامشو بفرسته. مثلا این اشتباهه، یعنی پیغام اشتباهه. حالا من میگم چجوری میشه که این پیغام درست میشه؟ چه تو بحث من و تو که یک شخص عادی هستیم، چه تو بحث برندینگ یه شرکتی، یعنی از خود مثلا اپل بگیر تا یه برند مثلا برند ایرانی، لباس ایرانی، فرقی نمیکنه، در مورد یه کمپانی داریم صحبت میکنیم. ببین این هویت خیلی مهمه. خب تو نگاه کنی همه برندهای دنیا تو هر صنعتی اون محصولی که دارن، حتی اگر که الان سالها هم گذشته باشه، شبیه اون کسیه که خلق کرده این محصولو. منظورم چیه؟ یعنی مثلا تو وقتی مثلا بیام شنل رو توضیح بدم بهت، مثلا وقتی میری مثلا تو فشن داریم. آره الان فشن رو میگم، میتونیم مثلا صنایع دیگه مثلا خود اپل رو بگیم، نمیدونم هر چیزی، اصلا ماشین، برندهای ماشین مثلا یکی از نمونه‌های خیلی بارز هویتن، کاراکترن. کسایی که سوار بی ام دبلیو میشن، کاراکترایی که سوار ربطی به طراحش و کسی که مثلا اولی گزارش بوده نداره. اولش اگه پرسونایی که طراحی کرده در پروسه طراحی شده، اون اول اگر تو پروسه اینا هی تکمیل‌تر و تکمیل‌تر میشن. ولی بری اولش رو نگاه بکنی، اون آدمه، اون خالقه، اون کسی که خلق کرده اینو، یا نیاز خودش اومده خلق کرده. خب یعنی یک نیازی داشته، مثل همون داستان خیاطی من که من خودم یه نیازی داشتم، رفتم یاد گرفتم، درستش کردم. یا تو میای نیاز خودت رو خلق میکنی و یهو میبینی که نیاز 100 نفر دیگه هم بوده، پس بیام 100 تا ازش تولید بکنم. اون چیزی که خلق کردی از توئه، تو داری خلقش میکنی، شبیه توئه. و بهترین حالت اینه که شبیهت باشه، بمونه شبیهت. به خاطر اینکه مخاطب‌های تو قطعاً هستن آدم‌های توی دنیا که مثل تو فکر بکنن. توی جامعه تو هستن کسایی که خط فکری تو رو دوست داشته باشن، همزاد پنداری بکنن باش. ما قرار نیست دل همه رو به دست بیاریم. توی بحث عرضه تارگت مارکت همینه دیگه. من میرم مشخص میکنم که میخوام کی باشه. من نمیتونم همه لول های اجتماعی، همه سلیقه ها، همه علاقه ها رو راضی بکنم. اگه این کارو بکنی اصلا دوچار یه توهم هویتی میشی که خب تو کی هستی که میخوای همه رو راضی بکنی، حتی توی روابط انسانیش. پس این هویت درست و همون چیزی که هست باید انتقال پیدا بکنه، یعنی همون چیزی که هستم رو باید نشون بدم. حالا این توی پروسه به قول تو میاد هی درست‌تر میشه، تکمیل‌تر میشه، رشد میکنه، نمیدونم بهتر میشه. ولی اگر که حتی اون خالق اون اتفاق، اون پروداکت، اون محصول هم از دنیا بره یا همکاریش تموم بشه، کسی که بیاد توی اون سازمان همچنان با اون خط فکریه، با یه چارچوب و حاشیه چارچوب، یعنی حاشیه انعطاف مقداری حاشیه انعطاف حرکت میکنه. نمیاد یه کار دیگه انجام بده. اگه این کار انجام بده کل برند میره زیر سوال. چرا؟ به خاطر اینکه مخاطب‌های تو مدت طولانی تو رو با این تصویر حفظت کردن، مخاطب این تصویرن و اگه یه آدم دیگه بیاد این تصویر رو کاملا خورد بکنه و یه تصویر دیگه بده، مخاطب‌های وفادار تو ریزش میکنن و اینطوریه که خب ما سالهای سال داریم اینو می‌خوایم. چرا؟ به خاطر اینکه دارن با این تصویر همزاد پنداری میکنن. میدونی؟ پس این هویت خیلی مهمه که ثابت قدم بماند در این مسیر، توی انتقال، توی پروسه، توی زمانهای مختلف. این هویت ثابت بمونه. هی ما نیایم این هویت رو تغییرش بدیم. و ساده ترین قسمت همین کانتنت های تصویریه که دارن درست میکنن. یعنی زودترین
محصولیه که مخاطب باهات در ارتباطه. یعنی شاید اصلا پروداکت رو هنوز نبینه، یعنی هنوز بهش، یعنی از حواس دیگه‌اش بابت شناخت این پروداکت استفاده نکنه. ولی به واسطه سوشال مدیا و دسترسی به دیتا ما در لحظه داریم میبینیم که اون مثلا یه جای دنیا فلان مثلا محصول لانچ شد، تو ندیدیش ولی داری میبینی. یعنی مثلا الان فشن ویکا رو ببین، فشن ویکا الان یه زمانی بودن توشون، شرکت توشون، از نزدیک دیدن مدل‌ها مثلا خیلی چیز سختی بود. الان مثلا ووگ یوکی در لحظه زیر یه ساعت بهترین کیفیت عکس رو داره براتون میذاره. اکثرشون لایواشون رو میذارن. لایواشون از بعد کووید همه لایواشون رو دارن میذارن. یعنی اصلا میدونی چی میگم، یعنی دسترسی به دیتا خیلی راحت شده. بابا اصلا عجیب‌تر هم شده. یعنی به واسطه کووید اسم برند ریانا چیه؟ من خیلی تو اسم بدم. حالا مهم نی. این برندی که ریانا داره اومده چیکار کرد؟ لانچ محصولاتش رو 2019 که اصلا برند به وجود اومد یه ایونت حضوری گرفت. بعد از اون سال به بعد چون کووید شد پروداکشن های پروداکشن باجت سنگین تصویری که لانچ محصولاشو روی آمازون گذاشت، آمازون پرایم گذاشت. خب دیگه یعنی یه پروداکشن مثلا 1 ساعته، 1 ساعت و نیمه که کانسپت داره، موزیک خاص داره، طراحی صحنه و لباس و نور و همه چی داره. تو داری اونطوری فندی بود اگه اشتباه نکنم اسم برندش. نه فندی که یه برند دیگه، چیزی تو همین مایه بودش. خیلی وقت ازش چیزی ندیدم. فنتی. آره فنتی. خب تو اصلا داری میبینی دیگه دیگه اون چیزی که عجیب غریبی که بود دیگه شکست. بعد حالا توش داره چه کار میکنه؟ پشت صحنه نشون میده، نریشن نشون میده. هیجان انگیزترین قسمت پروژه پشت صحنه های خودش رو نشون میده وقتی که داره میاد طراحی میکنه، با تیمش داره کار میکنه. یعنی یک محصول ویدئویی رو در لحظه داره این کارو میکنه. یا اون پسر کریتیو دیرکتوری که از این برند معروفای فشن که جلوی شومینش تو خونش سوخت، اسمش الان یادم نمیاد. همشون دارن این کارو میکنن. خب همین اونم الان من دارم میبینم. مثلا شعا رو قبلا من میدیدم گفتم خدایا این چقدر آوانگارد، این ایده ها از کجا داره میاد. بعد یهویی میاد میشینه جلو دوربین در قالب مستند توضیح میده. تو اصلا تجربت، ارتباطی که با اون لباس میخوای برقرار کنی یک جنس دیگه 10 برابر میشه. تازه میفهمی داستان چیه. یعنی اون سانسورها دیگه برداشته شده و میدونی اونم به خاطر اینکه مخاطب آگاه تر شده. حالا جنزیا اومدن، ماها مثلا دیگه میدونی راحت تر داریم به دیتاها دسترسی پیدا کنیم. نکته جالبیه گفتی ها. جنزیا اومدن، حوصله‌شون کمتر شده چون تمرکزشون کمتر شده، چون از بچگی گوشی دستشون بوده، توی سوشال مدیا بودن، پرش ذهنیاشون بیشتر شده. برای همین الان ما باید مستقیم‌تر باشون ارتباط برقرار کنیم. باید به جای این که بگیم که خب خودش بره بهش فکر کنه، خودمون بهش سر نخ بدیم که به چی فکر کنه، یا حتی مستقیم‌تر بیایم بهش بگیم آقا منظور من این بود. ببین یه خاصیت برای همین اصلا توضیحات زیاد شده تو همه چی. ببین جنزیا، خب من خواهر خودم جنزیه دیگه. حالا سارینا اونقدر چیز نیست، جنزی نیست، ولی خب من بالاخره آلفاییه دهه 80 به بعده. آره 82 سارینا آلفاه پس اصلا شاید 2009 به بعد میشه. نه جنزیه. ببین خیلی جالب دنیاشون دیگه. یعنی من خب این بچه نبود، اومد و سانت به سانت رشد این بچه رو من دیدم کنارم. خواهرم، یعنی مثلا 2 تا دختریم و ما 10 سال فیکس با هم تفاوت سنی داریم و من دنیاشون خیلی دنیای جالبیه برای من و اینا کسایی هستن که قراره کارهای خارق‌العاده تو این دنیا بکنن. چون اصلا ببین حالا خودم و خودت نگاه نکن، نسل ما خیلی نسل محافظه کاریه نسبت به اونا. ببین توی بچهای جنزی وفاداری کمتره، نه به معنای بدا، به عنوان مصرف کننده. میدونم منظورت چیه. به خاطر همین دیتا بیشتر داره بهشون داده میشه. به خاطر اینکه اگر ما میخواستیم یه لباسی مثلا تو 20 سالگی بخریم، باید میرفتیم بوتیک، آنلاین سفارش نمیتونستی بدی، منتظر میشدیم این بوتیک فلانی اون لباسو آورد نیاورد، به مثلا اقوام بگیم برامون از خارج ببینید. خیلی سخت بود دسترسی پیدا کردن به یک چیز.
و اگه اونو به دست می آوردیم واقعا وفادارش می شدیم، چون خیلی سختی کشیدیم تا اون به دستمون برسه. ولی بچهای جنزی این شکلی نیستن. بچهای جنزی باز میکنه 1000 تا انتخاب داره، انقدر حق انتخاباش زیاد شده، تو یک ذره براش کم بذاری میره سراغ بعدی. تو چجوری میخوای؟ بعد ما تمام برندها یعنی ایدالش اینه که بتونن مشتریهای وفادار برای خودشون درست بکنن، اونا بشن وفادار، حالا برم سراغ البته این مال قدیم بود دیگه، الان استراتژی جایگزین دیگه هم الان دیگه اصلا که یک چیزی رو ترند میکنن، صرفا فروشش رو که انجام داد میرن سراغ یک چیز دیگه. کمپین باربی، فیلم باربی نمونه بارزش بود. نمونه بارزش بود. یعنی مثلا من هر موقع میام در مورد فشن آیکونا صحبت میکنم، فشن آیکونا همشون کسایی هستن که قبلا بودن و الان دیگه نیستن توی دنیا. مثلا از مایکل جکسونش بگیر، نمیدونم فرانسیس داینا بگیر، اینا همه فشن آیکونای ما هن. ولی الان مثلا بچه‌ها سر کلاس به من میگن غزاله مثلا فشن آیکونای الان کیان؟ من تنها رفرنسی که میتونم بهشون بدم کمپینای تبلیغاتی و سریالان، حتی فیلم از سریالان. یعنی مثلا من میتونم بگم امیلی این پاریس و نمیدونم ایفوریا و باربی میتونن فشن آیکونا باشن، ولی صرفاً آفرین کلمه خوب استفاده کرد، ترنده، یه جریانیه میاد، هدفه در کوتاه‌ترین مدت فروش هم باشه یا برندینگ برداشته میشه و خدافظ تا کمپین بعد. یعنی میبینی هیچ تداومی دیگه وجود نداره، انگار همه چی در لحظه است، اون یا الان یا خدافظ، دیگه نمیتونی بهش دسترسی داشته باشی. یا مثلا از اون موقع که وب تیری اومده، میدونم این ارزهای دیجیتال اصلا خیلی دنیا مدلش عوض شد، اصلا کاستومر رفتارش تغییر کرده. این شوهر سابق کارداشیان اسمش چی بود؟ هیپاپ آرتیست، میدونم، خواننده ها، کانیه وست. الان اعجوبه این کاره. ببین یه ایونتی هست سوپر بول که مسابقه مثلا نیمه نهایی راگبی امریکا که بیشترین بازدیدو داره، که موزیسینا دعوا دارن سرش، برندا مسابقه دارن که اسپات تبلیغ توش بخرن. حالا فکر کن کانی وست اومده بود چیکار کرده بود؟ یه اسپات خریده بود، بعد اومده بود یک وبسایتی رو بالا آورده بود و توی اون تبلیغش پیش فروش کرده بود محصولی که اصلا تولید نشده، طراحی نشده. خب این چی کار کرده؟ وایسا، این که میگم بازار ترندا و اینا چقدر عجیب غریبه. 7 میلیون نفر در لحظه که تبلیغ پخش شده بوده رفته بودن روی وبسایت ثبت نام کرده بودن. 7 میلیون نفر رو برده تو سایت. فکر کن خیلی از بعد بهشون ورداشته بوده، یادم نمیاد، به 200,000 تاشون پیش خرید کرده بودن. بعد یه دیتابیسی درست کرده بوده، فهمیده بوده که این دموگرافی کل زمین که هستن کدوم کشورها مخاطب دارن، کدوم شهرها مخاطب وفادارش در این حدن که رفتن چک کردن، چون باید ثبت نام میکردن تا میتونستن برن محصولا رو ببینن، قیمتا رو ببینن. بعد اومده بوده برای سال بعدش برنامه تورش رو بر اساس اون دیتایی که اون کرده دیگه. یعنی اومده بوده همه چی رو همون دنبال کردن ترندا. الان کارش همین شده. اگه مثلا کفش فلان اینطوری میره، باید برم سمت لباس، باید برم سمت گیم فلان، باید برم، چون فهمیده مخاطب وفادار دیگه وجود نداره، باید بیاد در لحظه کارش رو بکنه، جمع کنه بره. ببین نیست واقعا. یعنی اینو تو اگه یکم با این بچه‌ها سر و کله بزنی، یکم باهاشون رفت آمد کنی، اصلا دنیاشون رو بشناسی، اصلا هم بد نیستا. همه دارن از جنزیا ناله میکنن، اینا اصلا نمیتونن سر کار نمیمونن، سری مثلا میرن. اصلا نیروی جنزی رو خیلی سخته بگیری و مدیریتش بکنی. ولی خب همینن اینا که هستن. من قشنگ یادم خودمو مثال بزنم، وقتی من یه سوالی داشتم تو دوره نوجوانیم، یا باید میرفتم از مامان بابام میپرسیدم، یا از دختر خاله پسر خاله‌های بزرگترم. کسی دیگه ای نبود که بزرگتر بخواد جواب بده. همسن سالا مدرسه کسی نمیدونستش. خب و خب اگه اونا صلاح میدونستن جواب سوال منو میدادن. هیچ وقت نه. ساینا چش وا کرد، لپتاپ بود و اینترنت، گوگل میکنه. اصلا گوگل هم نمیگه. خود من بزرگترین کسایی که سوالامو جواب میدادن آدمای بزرگتر از خودم تو فضای مجازی بودن.
میبینی یعنی وقتی دارم در مورد مثلا دهه 70 حرف میزنم، اون موقع من آدم 80 نه 30 سال بعد که سرعت اینترنت و دسترسی به اینترنت و فلان و فلان و فلان 10 برابر شده. ما سال 91 یا 92 که اینترنت LTE دولت روحانی اومدش LTE که 19 میلیون کاربر اینترنت داشتیم. الان بالای 70 میلیون کاربر اینترنت داریم. همه. خب بازی انقدر عوض شده. خب ببین من دیدم دیگه، من تو خونه خودمون روند رشد دیدم. اینطوری اگه بخوایم بگیم جنس استایل هم باید کامل فرق کنه دیگه. آره. پس چرا فرق نمیکنه؟ پس چرا هویت رو ثابت نگه میداره؟ کی ثابت نگه میداره؟ اون برنده. نه ثابت نیست. چرا دیگه در یک راستا داره پیش میبره. آره ولی واسه اون جنسی هم تولید میکنه. ببین یه داستانی هست، حالا اگه اینطوری باشه من باید بیام ذهنیت این باشه جنزی دنبال تنوع بیشتره، دنبال نه قاعدتا تنوع حسین، همش تنوع نیست. خب تو مثلا من به عنوان کسی که به تک پوشی، حالا یه فلسفه هست نمیدونم حالا دارش آشنا هست یا نه، تک پوششی که یک ژانری خیلی آدمای معروفم دنبال روش بودن از قدیم الایام. خب من ذهنیتم اون مدلیه، شاید مثلا از دید تو این باشه که این ساده داره میبینه، جدی نمیبینه. جنزی هم ممکنه دیدش این باشه که برندی که سوار ترندا نمیشه. نه این نیستش که جنزی حتما ترند بخواد. چی اصلا همچین چیزی نیستش که من حتما باید ترندو بگیرم یا اون چیزی. ببین آگاه تر از ما هن. اتفاقا اونا میدونن چیو میخوان. یعنی فرقشونو من چون میگم تجربه مستقیم دارم با یه جنزی، خیلی آگاه تر از منه تو اون سنا. من غزاله 21 ساله با در مقایسه با خیلی با هم فرق میکنیم. یعنی چون آپشناشون بیشتره. اصلا خیلی پیور فکر میکنن. خیلی ببین فکر کردنشون ناخالصی نداره. یعنی وقتی ازشون یه چیزی رو میپرسی انقدر درست و تمیز جوابتو میدن که اینطوری که من تو این سن اگه بخوام این جواب بدم به پشتوانه 10 سال تجربه این جوابو میدم. تو چطوری این تجربه رو نداری و مثلا انقدر تمیز داری جواب منو میدی؟ فقط به خاطر همین دسترسی به دیتا هست. انقدر دیده مغز خودش پردازش کرده که جواب اینه. مثل ماهی به شرق و غرب نزده با آزمون خطا. من غزاله تو این 10 سال کاریم کل کریرم فقط آزمون و خطا بود. همیشه میگفتم کاش که من یه منتوری داشتم که موقع من کمک میکرد. به من میگفتش که مثلا این کارو نکنن. واقعا با آزمون خطا بریم جلو. حالا ببینیم همون داستان استایلینگ دیگه. نگاه کردم گفتم من با این چی کار بکنم؟ اگر مثلا اون اتفاق نبود نمیدونم نقطه عطفم کی میشد، چی میشد، چه اتفاقی میافتاد. ولی اینا واقعا خیلی راحت تره براشون رسیدن به اون چیزی که میخوان. راحت تره و تو اتفاقا سخت‌تر میتونی اونو بیاری تو بازی خودت. اون میتونه راحت تو رو به دست بیاره ها، تو نمیتونی اونو راحت به دست بیاری. ببین من درست میگم یا نه؟ من تو ذهنم این شکل گرفت از صحبتات که ادامه دادن اون مسیر استایلی که داشتی لازمش اینه که بری مخاطبه رو عمیق‌تر بشناسی، دنیای پیرامونه رو عمیق‌تر بشناسی، تکنولوژی‌ها رو، درگاه‌های ارتباطی، مدل گفتگو و مدل دیتا دادن رو بشناسی، ازشون استفاده کنی برای اینکه بتونی پیغام خودت رو درست‌تر مخابره کنی. دقیقاً. تا برسه به دستشون. تو مقصد رو باید بشناسی که بدونی با چه ماشینی از مبدأت بری به مقصد. پس اینجا اهمیت پیدا میکنه چون نسل عوض شده، مدل ارتباطیش عوض شده، سلایقش عوض شده، رویکرد خودشو میخواد. باید از اون جنس پیش ببری. حالا بیا بریم سراغ دومیه. تو مدل دومی میگفتیم آقا اصلا میخواد زمین تا آسمون متفاوت کنه، از جهانی که ساخته فاصله بگیره بره سمت خلق یک جهان جدید. خب پوشش یکیشه توی حالا صحبت قبلی که داشتی، بادی لنگویج یکیه. ببین تو بحث ریبرندینگ خب مثالش میشه این که تو یه زمینی داری میری پیریزیشو میکنی، استراکچر رو میسازی، آجر با آجر خونه رو میسازی، درسته؟ بعد حالا ریبرندینگ میدونی شبیه چیه؟ شبیه این که بیای رو همون پیریزی قدیمی استراکچری که هست خونه جدید رو بسازی. خیلی حساس. من صرفا فقط از زاویه استایل ببین لحاظ استایل خب ببین این یه ذره
من توش نمیتونم دخالتی بکنم. این چیزیه که درون سازمانیه کاملا. یک هویتی، یک هسته‌ای باید وجود داشته باشه. چه تو حالت قبلی که هسته وجود داره همونو ادامه میده، حالا هی داره مثلا یه تغییراتی نسبت به مارکتی که داره، تارگت مارکتی که داره، مخاطبی که داره، نسبت به اون یه ذره انعطاف نشون میده. اینور تو اومدی یک جهانی رو به قول تو ساختی، اون جهانه تو ذهن آدما شکل گرفته. حالا میای به همون آدمایی که دنبالت میکنن میگی ببین این جهانه نشد، من زدم خرابش کردم، یک جهان دیگه میخوام بهتون بدم. یا باید بیخیال اون آدمایی بشی که تا الان دنبال روی جهان تو بودن و واقعا بذاریشون کنار و بگی که من، چون ببین جهانی که داری میسازی مشخصا آدمای قبلی ریزش پیدا میکنن، بخاطر اینکه اون جهانه رو میخواد با اون پارامترها. عصر و زمانه فرق کرده، یعنی چی؟ سلایق فرق کرده، هزار تا اتفاق افتاده دیگه. خب باشه، من که فرق نکنم، من غزالم. خب باشه، ولی ممکنه من بخوام چهره بروز شده از خودم نشون بدم. خب تو میتونی نشون بدی، ولی نمیتونی مثلا انتظار توقع داشته باشی همه خوششون بیاد. نه، همون آدمایی که همیشه بودنم مورد تاییدشون باشی. شاید یه سری آدما مثلا حذف کنن خودشونو، یا مثلا اصلا مثال ساده‌تر میزنم. مگه رفقای تو رفقای 18 سالگی، 15 سالگی، 10 سالگی، 20 سالگی تا همین رو میگم، رفقای امروزته. تو تغییر که میکنی آدم‌های دوره تغییر میکنن. یه سری آدم‌ها میمونن باهات، ولی شاید اون ارتباطه کمتر بشه. مثال جالبی زدی، رابطه انسانی. تو وقتی که ورژن من از اون جنس دارم میبینم. خب همین از اون جنس دقیقاً الان دارم میگن دیگه برند از اون پرسون، مثلا دقیقاً همینه، میگن اچ تو اچ کار کن، فلان کن، بیسار کن. ببین دقیقاً همینه. این وقتی که من دارم در مورد هویت صحبت میکنم، در ادامه به یه کلمه دیگه میخوام برسم، اصالت. خب اگر که هویت هی عوض بشه، اگر هویت تغییر بکنه، اگر هویت به یک باره خراب بشه، هویت جدیدی بیاد، من دوچار میدونی یه مشکلی با اصالت پیدا میکنم که من مثلا اینو میگرفتم اصالت نه به معنای قدیمی بودن ها، اصالت به معنای اینکه ثبات داشته، چارچوب داشته. حالا اصالت تو استایل خودت چیه؟ اصالت استایل شخصی. میخوام ببینم میدونی چی میگم دیگه. یک سری چیزهای انتزاعی و ما داریم در موردش صحبت میکنیم، من میخوام ببرمش سمت این که قابل فهمتر و درکتر برای خودم بکنمش. اگه در مورد استایل میگی یا لباس پوشیدن، کدومش؟ دوتا فرق میکنن با هم. در هم تنیده بودن دیگه. گفتی استایل یه چتر بزرگتره که یکیش لباس پوشیدنه. ببین من تو این دفعاتی که تو رو دیدم آرایش مشکی داشتی، لباس مشکی تنت بوده. حالا مدل مویی بوده که میتونیم بگیم نسبت به عام متفاوت تر بوده، مدل موی کوتاه بوده، اکسسوارت همینطور، رژ لبت همینطور، سایه کشیدنت همینطور. تو خودت رو داشتی متمایز میکردی. خب تو حالا همه رو پوشش گفتی. خب آره، من دارم اول دارم بیرونی ها رو میگم دیگه. تو خودت رو داشتی متفاوت میکردی، از عام میبردی سمت، حالا من چون ساب کالچرارم تو ذهنم دارم نمیدونم درست میگم یا نه، سمت مثلا پانک دهه 80، چه توی لباسه. نه پانک نیستم من. ایمو دهه 90. نه من اصلا 80 و 90 نیستم. من به خاطر اون مثلا مدل موهات، حالا یه اشاره دهه 70 هم خودت داشتی، ولی مدل موهات مدل موهاییه که یک بار توی 1920 توی اروپا و توی امریکا مد شد برای بچه‌هایی که آرتیست بودن، برای کسایی بودن که آوانگارد محسوب می‌شدن که فکر نکنم به اونا ارتباط داشته باشه. خب اینا میشه مثلا چیزای بیرونی، ولی از جنس صحبت کردنت، مدل صحبت کردنت، لحنت، پرقدرت ادا کردن کلماتت، چیزایی که توی کاراکتره، توی تصویره، توی برنده داره تو ذهن من شکل میگیره. طرفیه که راه خودش رو میخواد بره، جنگجویی داره، جسارت داره، گاهی اوقات یک دندگی و حالا واژه بده بذار یه واژه به جای یک دندگی چی میخوایی؟ نه بعد یک دندگی میخواستم یه چیز بدتر بگم، گفتم باید تحصیلش کنم یه ساده. کلن کاراکتر یک
ثبات قدمی داره، تکلیف روشنی داره، در کنارش آدمیه که اهل یادگیریه، اهل تجربه کردنه، هدفمنده. ولی اینا چیزایی که من از دیالوگ با تو به دست آوردم، آره. نه از نحوه پوشش تو. آره ما لول به لول آدم ها رو میشناسیم. خب ولی اگر که تو یهو این مدل مو رو میدیدی، بعد این لباس رو تن من میدیدی مثلا، بعد شروع میکردیم حرف زدن از یک دنیای پرنسسی که مثلا یهو اینطوری بودی که واه مثلا اگه انقدر دنیاش پرنسسی و اکلیلیه چرا اینطوری داره لباس میپوشه؟ یا اگه اونقدر پرنسسی مثلا آبی صورتی لباس میپوشیدم، بعد میومدم مثلا موام مثلا یه مدل دیگه ای بود، رنگ داشت، مثلا من موامو هیچ وقت رنگ نخواهم کرد چون موی مشکی رو دوست دارم. الان داره سفیدا بهش اضافه میشه، لحظه شماری میکنم که همش سفید بشه، دوست دارم. این روند پیری برام خیلی جذابه و خب دوست ندارم رنگ بیاد. اگه اینا رو میدیدی بعد من میمدم باهات صحبت میکردم همینقدر عمیق مثلا با همون کلماتی که گفتی، یه ذره تو میشدی که مثلا کدومشی تو؟ میدونی؟ یعنی یهو تو یک تصویری میدیدی با یه درون مایه‌ای که به هم ربطی نداشت. این میشه تناقض. این میشه دقیقاً اون تناقض هویتی که من یا خودم رو نشناختم یا هنوز به توافق بین هویتام نرسیدم، چون ما هممون میتونیم کاراکترهای مختلف داشته باشیم. مدل پوششی که داری چقدرش سلیقه‌ای الان، چقدرش با فکر و انتخابه؟ ببین این سوالو نباید از من بپرسی. این مرزش خیلی مرز عجیب غریبیه دیگه، چون از یه بخشی از تو رد شده، خودآگاهی شکل گرفته. آره. ببین این من سخته، ولی آیا میتونی اینو تفکیک کنی؟ یه بار دیگه سوال تو بپرس. چقدرش طراحی شده است، چقدرش سلیقه و فرقی نمیکنه. من سلیقه رو طراحی میکنم. نه خیلی فرق داره. نه ببین من اینو میبینم خوشم میاد، خب ولی نمیخرم، میگم او من مثلا کاراکترم اینه، نباید. من هیچ وقت همچین کاری نمیکنم. ببین من همیشه میگم پوشش من ویترین کارمه. یعنی من اگر تا زمانی که مثلا تو من نشناسی، یه جا هم دیگه دیدیم داریم با هم صحبت میکنیم، شاید از همون صحبت اولیم از نوع پوششم یه اینطوری حدس و گمانایی بزنی که تو کدوم فیلد کار، تو کدوم سکتور داره کار میکنه، ولی دقیق شاید نفهمی. بعد که وقتی خیلی این پیش اومده که وقتی مثلا به طرف مقابلم گفتم مثلا من استایلیستم، یهو مثلا خودش یه قدم رفته عقب، به خودش یه نگاه کرده و از اول یک بار دیگه سر تا پای منو نگاه کرده، به خاطر اینکه میخواد ببینه این کسی که داره میگه من استایلیستم خودش چجوری لباس پوشیده، آیا واقعاً میتونه این ادعا رو بکنه استایلیسته؟ نه. به خاطر همین خیلی وظیفه خوب لباس پوشیدن گردن من از همه بیشتره، حتی برای سر کوچه رفتن. میدونی؟ یعنی این که میگی چون در هم تنیده شده هویتت با لباس. و اصلا هر چی داره میره جلوتر حسین، فیلترهای من برای لباس داره بیشترم میشه. یعنی داره خیلی چیزا داره برام کمتر میشه. من به چیزی که دنبالش میگشتم نرسیدم. یه سوال دیگه ای تو ذهنم شکل گرفت، شاید اونجا بهم بیشتر کمک کنه. بیا یه پروژه اصلا در نظر بگیری. الان من یه محصولی رو مثلا دارم یا یه کانسپتی رو طراحی کردم، من یه برند فشنم، میخوام بیام به غزاله پروژه رو بدم، بگم بیا تو کار استایل کل پروژه رو کن، صرفا فقط مثلا طراح لباسم نباشه، عمیق‌تر باشه. خب مخاطبم هم بهت گفتم کیه، محصولم هم گفتم، پیغامم هم حالا خیلی ایدئال داری پروژه رو توضیح میدی. نه مخاطب بهت میگن نه پیغام بهت میگن، صرفا میگن ما اینا رو داریم لباس بیار. اگه اینجا رو داریم میگیم، ما ایران رو داریم میگیم. این چیزی که تو گفتی من میدونی چیه، من دارم اصلا من دنبال ایدئالم شاید. اوکی من میخوام شناختم رو نسبت به استایلینگ عمیق‌تر کنم. اوکی. کاملتر بفهممش. خب ما در مورد یک سری چیزهای گفتم انتزاعی داریم صحبت میکنیم. آقا هویت در این تنیده است، این هویت در فلان موضوع فلان ارزش پیچیده شده و گره خورده رو من چطوری ببرم تبدیلش کنم به لباسی که مثلا مدل میخواد تنش کنه.
نوری که توی صحنه قرار استفاده بشه، طراحی چیدمان صحنه‌ای که عکاسی توش داره اتفاق متوجه میفته. شدم. اینا رو نمیتونم بفهمم. خب ببین، من بخوام یه پروسه کار خودم رو بهت بگم. من همیشه میگم من واسطم توی یه پروسه عرضه کننده و تقاضا کننده که این عرضه و تقاضا جاهاشون عوض میشه. فرستنده پیام، گیرنده پیام. دقیقاً این عرضه است، این تقاضاست. کاملا هم دارم صحبت بیزینسی میکنم. هر بیزینسی این پروسه رو. غزال واسطه این وسط. توی سلبریتی، من یه سلبریتی رو بخوام بپوشونم، من واسطم. اونجا که گفتم پروسه متفاوته، دقیقاً پروسه واسطه گریه متفاوته که تو با عرضه کننده چجوری باید دیالوگ کنی و چجوری لباس بگیری که برسونیش به تقاضا کننده. حالا اینجا که عرضه تقاضا هست، من که خب ثابتم دیگه، یه دیتایی هم دارم و یه دانش اولیه هم دارم و ثابت، اصلا در نظر نمیگیرم. یه عرضه داریم، یه تقاضا داریم. عرضه کننده هامون کیان؟ عرضه کننده هامون میشن دیزاینرها، عرضه کننده هامون میشن برندها، عرضه کننده هامون کسیه که میخواد در نهایت به یک فروشی برسه. متوجه شدی؟ بجز ولی کلاینت تو یه کس ثابته، یه برند ثابته. تو داری ارجاع میدی به بقیه برندها و اینا؟ نه ربطی نداره. دارم میگم مشتری های من کیا میتونن باشن که بیان سراغ غزاله. آها، شخص خودت داری. آره خودم. نه شخص استایلیست رو دارم. حالا غزاله که نه، استایلیست رو در نظر. یه عرضه کننده داری که میشه دیزاین، هر کسی که داره یه محصولی رو تولید میکنه. خب اینور یه عرضه کننده، یه تقاضا هست دیگه، گیرنده هستش. گیرنده کیه؟ مخاطب دیگه. مخاطب. حالا این مخاطب هر کسی میتونه باشه. حالا گاهن عرضه کننده و تقاضا جفتشون توی پروسه کاری من میتونن جفتشون دیزاینرها و برندا باشن. اصلا مخاطب بره لول بعدی. کجا میتونه باشه؟ زمانی که مثلا شوتینگی که من دارم واسه برند کیف و کفشه، عرضه کنم من باید لباس ببرم سر این پروژه، پس عرضه کننده من میشه اون دیزاینر. یعنی جفتشون این جان باز یه جان، ولی دارم با هم دیگه کار. پروسه ها خیلی متفاوته که من چجوری دارم کار میکنم، تو هر پروژه‌ای میخوام چی کار بکنم. ولی از اینجا بهت بگم، من به عنوان یه استایلیست علاوه بر دانش استایلینگم باید یه سری سافت اسکیلا داشته باشم. مثل مهارت مدیریت پروژه. من همیشه میگم من فقط لباس ست نمی کنم، من در یک پروژه دارم مدیریت انجام میدم، چون فینیشینگ دست منه. چون عکاس میگه وقتی که عکس اگر بد باشه، اگر کارفرما خوشش نیاد، چیزی که میاد بهش گیر میده لباس است. نمیاد به عکس که هیچ وقت نمیرم به عکاس بگن عکست بده، چون عکاس خیلی عکاس میگه خب من عکسمو گرفت، همه چی سر جاش، به لباس بده، این بده، اون بده. یعنی میتونیم بگیم استایل یه کار تکنیکال نیست؟ آره، به خاطر همین منم تکنیکال بهش نگاه نمی‌کنم. تو برگشتی گفتی چرا انقدر عمیق به استایلینگ نگاه می‌کنی؟ لباس ست کردن نیست، فقط رنگو شناختن نیست، فقط فرمو شناختن نیست. برای همین انتزاعی میمونه. چون الان مسیری هم که باز کردی برای اینکه تازه رفع ابهام برام کنی، داره ابهامای جدیدتر ایجاد میکنه. فهمیدم. کامل میتونیم ما بگیم استایل. حالا من از این میبینم برای اینکه تو بتونی به عنوان یک استایلیست فعالیت کنی، اول از همه باید یه سری تجربیات خودت داشته باشی. دوم از همه باید یک شناخت عمیقی نسبت به حوزه داشته باشی، محصول داشته باشی، مخاطبه داشته باشی. و سوم باید یه اندوخته ذخیره بصری، ذخیره تجربی، ذخیره بویایی، رنگی از چیزهایی که وجود داره داشته باشی که بتونی از اونها استفاده کنی برای ساختن یک چیزی که قراره یک پیغامی رو به یک سری آدم انتقال بده. ببین من همیشه نگاه میکنم، من همیشه میگم دیتای اصلی مغز من از چشمام وارد میشه. شاید چشایی، لامسه، حالا مثلا من چون آدم غذاخوری نیستم، خیلی سنس چشاییم فعال نیستش بابت اینکه تو مغزم یه سری اتصالات جدید شکل بگیره. خیلی بیشتر مثلا شنیداری و بیناییم. بینایی خیلی بیشتر. بخاطر همین خیلی مراقب چشمامم که چیز بد نبینم، چیز زیبا ببینم، کادر درست ببینم، کادر متفاوت، فرم جدید. میدونی هی چیز ورودی دیتات از چه چیزایی؟ یا چه مدیومایی؟ فیلم میبینی؟ سریال میبینی؟ زیاد آره. عکس میبینی؟ زیاد. من عوضی که توی مثلا
تو اینستاگرام بچرخم، تو پلتفرمایی که محتواشون عکس تخصصیه دارم میچرخم که ببینم آدم‌هایی که با کانتنت تصویر الهام درگیر میگیری ازشون؟ دیتا میدم به مغزم. الهام نه. خوراک خوب میگی. آره نه تو از عکسی که خلق شده نمیتونی الهام بگیری، چون هر کاری بکنی در نهایت میتونه برسه به نقطه کپی هم بشه اشکال نداره. دید من البته. آره اگه کپی خوب بشه که اشکالی نداره. چون من اصلا روی چند بارم گفتم حالا شاید مخاطبایی که جدی ما رو دنبال میکنم رو مخشون بره، من طرفدار یه تئوریم با عنوان everything is a remix. داره میگه که آقا ما هیچ چیز نوعی نداریم. نه نداریم. منم موافقم. همه چی ریمیکس های جدیده. آره. ترکیب کردن های اینو جدیده. منم موافقم باهاش. آره دیگه تموم شد دیگه. با این حجم امکانات و اتفاقات دیگه چه چیز جدیدی میخوایم خلق بکنیم. ولی من مراقب چشمامم. همیشه هم به بچه‌هایی که وارد این صنعت میشن میگم کسایی که تو صنعت فشن دارن کار میکنن فرقی نمیکنه تو اصلا مارکتینگ فشن داری میکنی، تو داری دیزاین هر کسی که داره تو این صنعت کار میکنه، یا بچه‌ای که تو سینما دارن کار میکنن، تو صنعت انیمیشن دارن کار میکنن، اینا همشون باید مراقب چشماشون باشن. چون میدونی یعنی نباید چشم چیز بد ببینه. تو ورودیایی که داری چیزایی که دوست داری و داری میری دیگه، پلتفرمایی که گفتی تخصصی. نه بحث دوست داشتن نیست اصلا. وقتی که تو میخوای بری چیز جدید رو تجربه کنی که نمیدونی دوستش داری یا نه، باید تجربه کنی ببینی دوستش داری یا نه دیگه. همیشه بحث دوست داشتن نیست. اتفاقا احساس کمبود نکردی؟ تو کدوم قسمت؟ اون ورودی دیتا، مثلا دیتایی که دوست داشتی ببینی و ندیدی؟ در مورد کی داری صحبت میکنی؟ تو همین سالهای اخیر. بذار یه جور دیگه بگم. علت این که غزال پوررضا رفت سمت استفاده از هوش مصنوعی برای جنریت کردن یک سری تصاویر جدید چی بود؟ محدودیت هر چیزی. تو برای خلق من میدونی تو ذهنم چی شکل گرفت بعد از این صحبت ورودی دیتا و فلان و اینا؟ من این تو ذهنم شکل گرفت شاید تو دنبال یک سری تصاویر بودی، مثلا دوست داشتی فشن اروپایی و امریکایی دهه 60 و 70 میلادی و تو تن آدم‌های ایرانی با فرهنگ و ساب کالچرهای موجودشون تو فلان لوکیشن‌های خاص ببینی، ولی چون دیتاش نبوده الان رفتی سمت این که خودت تصویراشو بسازی. محدودیت دیگه. میشه محدودیت تو داشتن مدل، تو داشتن لوکیشن، تو داشتن لباس، تو داشتن عکاس، دوربین، نور، هوا، همه چی. اینوش محدودیت هم دیگه. ببین داستان AI خیلی متفاوته. یعنی اگه بخوایم واردش بشیم باید یه سری چیزا رو اول بگم بهت که چی شد اون عکس‌ها خلق شد. قصه تعریف نکن تو خدا. نه قصه نیستش. چون ازت یه سوال پرسیدم 45 دقیقه تقصیر خودته. 45 دقیقه از جاهای مختلف گفتی، تقصیر خودت. من فقط دنبال تجزیه تحلیل کردن بودم تا بفهمم. قبلا با من حرف زدی میدونی. لید کردنش با توه، تو باید ببری برسونی به اونجا. نه داستان AI خلق اون تصاویر از کمبودی بود که در امکانات داشتم. خب حالا اصلا چی شد از 2 سال پیش دیماه که من وارد این فضا شدم، خب دوره جالبی نبودش برای همه ما ایرانیا و یه دوره برای اینکه یادآوری کنم اوج داستان‌های زن زندگی آزادی و اون 6 ماه رو بهش چی میگفتن؟ اعتصاب میگفتن هیچ کس کار نباید بکنه. میخوام به همین برسم. اعتصاباتی که کردم. ببین من 3 ماه تابستونش ایران نبودم، یه سری پروژه انجام داده بودم، پرقدرت میخواستم بیام اینجا یه ایجنسی بزنم و کار بکنم و آموزش و پول در بیارم و عشق و حال. من 14 شهریور برگشتم، بعد 3 ماه برگشتم تهران. 2 هفته بعدش هم شد. آره آفر. من بیرون شهر بودم، یهو صبح پا شدیم دیدیم یه خبری در اومده یه دختری تو بیمارستان طبق یه سری چیزهای اتفاقات مرده و ما هم اینطوری بودیم که چی شده، ماجرا چیه، این کیه، گشت ارشاد چی مثلا. و شروع شد. هیچکی نمیدونه سر انقدر داستان ادامه دار بشه و انقدر عمیق بشه و برسه به این نقطه ها. و ببین همین اعتصابات اولین قشری که اعتصاب کرد بچهای مستقل فشن بودن.
نونتون کم بود، آبتون کم بود، همه داشتن کار میکردن، چرا اعتصاب کردین؟ و حسین من واقعا 6 ماه بسیار سخت رو لحاظ مالی گذروندم. 1000 تومن درآمد نداشتم. ببین به یه کارای من تو زندگیم تا حالا برای جای رزومه نفرستادم. تو این 6 ماه واسه 2 تا جای رزومه فرستادم که افتضاح بود. یعنی رفتم مصاحبه کاری اینطوری بود که برگشته بودم خونه نمی‌دونستم سرمو به کدوم دیوار باید بکوبم که بعد این همه داستان چرا من باید برم یه همچین جای مصاحبه کاری فقط بتونم پول در بیارم، بتونم زنده بمونم تا ببینیم حالا زنده موندن فیزیکی رو کاری ندارم، تو خونه یه مثلا غذایی باشه بخوری. خلاص خیلی سخت بود، دوران سختی بود و خب من به عنوان یه زن خودم همیشه دغدغه داشتم، اعتراض داشتم، ولی اعتراض به حق انتخاب داشتم، نه اعتراض به چیز دیگه. همیشه همینو من گفتم، من حق انتخاب میخوام. من همیشه حق انتخاب میخواستم که انتخاب ها رو داشته باشم و خودم انتخاب بکنم و این که از من انتخاب ها گرفته بشه حتی با خانواده فرقی نمیکنه، مادر و پدر تو خونه، این که انتخابا رو بذار و خیالت راحت باشه که من چجوری دارم انتخاب میکنم. و اون موقع هم خب هممون معترض بودیم دیگه، هممون ناراحت بودیم، هممون دلامون شکسته بود. اصلا اون اتفاقایی که داشت میافتاد از روانی خیلی تحت فشار بودیم، مرگ و میراد همه چی. دیماهی بود یه دوستی به من اولین برخوردم با AI بود. اصلا ببین من اینطوری بهت بگم که من از کار با لپتاپ متنفرم، اصلا نمیتونم. گفتی عشقت کار دستیه، یعنی اصلا اینکه بشینم لپتاپ من مثلا با فتوشاپ هم بلد نیستم کار کنم، با هیچ کدوم از نرم افزارا بلد نیستم کار کنم. و خب این یکی به من اینو معرفی کرد و من با میدجرنی کار میکنم. اون موقع میدجرنی 20 تا بهت آفر میداد که فری انجام بدی. میدجرنی باید میرفتی توی سرور دیسکورد. آره تو دیسکورد قشنگ یادمه. آقا من رفتم و الانم اونطوریه. الان سایتش هم در دسترسه. این سایتش انقدر راحت شده که من سر آموزشا به بچه‌ها میگم میتونم که من خیلی سختی کشیدم این تصاویر درست بشه که الان انقدر راحت داره درست میشه. ببین یه دیماهی بود تو وسط اون شلوغی‌ها و اون داستانا و ناامیدی و بیپولی و همه این چیزا، من با یک دنیای جدیدی مواجه شدم با 3 تا کلمه. این با تو من همون دوستم که واسم اون دوره رو ثبت نام کرده بود و اینا دیولپ گیم میکنه و اینا. گفتم یه همچین چیزی اومده، اونم میدونست و گفت الان بعد سرور رو ردیف میکنم و بهش یه دسک دادم و همه کارام انجام داد و این بات اومد بالا و من 3 تا کلمه نوشتم. اون موقع نوشتم زنای ایرانی 70 میلادی خیابونای تهران و 4 تا تصویر جنریت شد که گذاشتمشون. اولین جنریت ها گذاشتم، نوشتم که اولین جنریت من. ببین این خروجیه که می‌خواستی رسید با پارامتریک همین 3 تا. بابا اذیتم نه. میتونم نشون بدم دیگه. اصلا همینو میخوام، همین الانم دارم میگم تو یه حال این شکلیه. و ما پرامپت می‌نویسیم 20 بار هی بالا پایین چپ راست. بعدش منم افتادم تو پروسش، دیدم که نه اونقدرم کار ساده نیست. احساس می‌کنم اون موقع میدجرنی می‌خواسته منو گیر بندازه تا که بیاد بازی معتادت کنه. و ببین معتاد شدم و وقتی من این 3 تا تصویر رو دیدم تو اون اوج شلوغی، اون 3 تا زن ایرانی که اومدن جلوی من و من تصویر رو بزرگ کردم، ببین تکیه دادم و همینطوری این تصویر رو نگاه کردم، گفتم این دیگه چیه؟ یعنی چی من با 3 تا کلمه اون چیزی که تو ذهنمه حتی بهترش برای من جلومه الان؟ پس تا الان این کارهایی که داشتم میکردم چی بودن؟ این چیه؟ و شروع شد. ببین من 2 هفته، منی که اصلا اهل سلف استادی نیستم، 2 هفته روزی 10 تا 12 ساعت پای لپتاپ بودم، 4 ساعت میخوابیدم، سری پا میشدم کارامو میکردم. حجم دوپامینی که تو بدن من داشت ترشح میشد اصلا غریب بود. یعنی اصلا یه آتشی داشتم به شناخت این دنیا که داره چه اتفاقی میفته. میگم منی که فتوشاپ بلد نیستم، تا حالا یه خط تو فتوشاپ نکشیدم، با های ترین تکنولوژی اون موقع، چون 2 ماه بود دست یوزر اومده بود استفاده از AI. حالا یه خوششانسی هم داشت دیگه، اون مجموعه اولت یادمه علاوه کار رسانه‌ای خیلی دیده مجموعه شد. اول نبودون. نه من از دی داشتم کار میکردم. ولی چیزی پابلیک نمی‌کردی؟ نه چرا میذاشتم، ولی وایرال نشد اصلا. داستان وایرال چون اصلا سریع رسیدم بهت. آره ببین وایرال شدنه واسه 15 فروردینه که خیلی
خنده‌دار و عجیب و سخت و یه ذره خطرناک بودش. نه، من اولین پروژه اصلی که انجام دادم ادیتوریال اید بود با تهران تایمز که میتونم خروجی دیده بود ازت روی AI. آره. من پس بازم پیش اصلا متخصص رفته بوده قضیه. آراز عکس‌ها رو دیده بود، گفتش که چه باحال، من میخوام این عید. خب اون موقع همه تو این حالا هوا بودن. این عید من میخوام که روی مثلا به جای مدل زنده. نه اتفاقا نه، گفتش که مثلا تو این لباسا و اینا رو از کجا آوردی برای این عکس‌ها؟ من میخوام پروژه عیدم همین فضا باشه. داشتیم تلفنی حرف زدیم، گفتم آراز اینا واقعی نیست که. گفت یعنی چی واقعی نیست؟ یعنی نمیدونست؟ نه هیچکی نه، اصلا هیچ کس نمیفهمه. من عکاسای خیلی حرفه‌ای نمیفهمیدن اینا عکس نیستش، یعنی واقعی نیست، جنریتور. گفتم آراز اینا عکس نیست. گفت یعنی چی؟ گفتم هوش مصنوعیه. ببین اصلا کل پروسه تغییر کرد. من 1 ساعت داشتم برای آراز هوش مصنوعی رو توضیح میدم که هوش مصنوعی چیه و کلا پروسه عوض شد. آراز گفت پس اصلا اونو ولش کن، بیا با این ما بریم جلو. که ادیتوریال تهران تایمز عیدش با من بود، از دل اون عکس‌ها. و من خیلی عید و سال سختی رو داشتم حسین. من یه مشکل مریضی بر پدرم پیش اومد و مشکوک به کنسر خیلی های لول شدن و من بابایی زیاد. یه رابطه‌ای تموم شده بود، خیلی تاکسیک بود و این دوتا خورده بودن به هم دیگه. یه کار زیاد، یه عید خیلی پرفشار و من در عرض مثلا 2 هفته 6 کیلو وزن کم کردم. یعنی انقدر فشار روانی روم زیاد بود. من 14 روز اون عید و مثلا 1 روزش رو شاید خورشید دیدم، روز رو دیدم. کلا تو خونه داشتیم کار می‌کردیم، چون پروسه کار کردن با AI اینطوریه که کلاینتت همزمان با تو باید آنلاین باشه، چون بک نداری. عکس جنریت میشه، باید واسش بفرستی که اگه خوبه ادامه بدی راهتو. و ما خیلی مثلا اون 2 هفته من و آراز مثلا اون یه کشور دیگه من اینجا داشتیم کار می‌بردیم جلو. از دل اون تصاویر کالکشن اول من که دنیم بود در اومد. یه شبی بود من با دختر داریم بیرون بودم، نشسته بودیم داشتیم غذا می‌خوردیم. گفتم من یه هفته از عکس نذاشتم تو اینستاگرام، بذار موقع مثلا بذارم بعد بشینیم بخوریم. گفت باشه. عکس رو گذاشتم، گوشی گذاشتم کنار، همه چی امن و امان، همه چی درست بود. صبح پا شدم یهو با یه صحنه‌ای مواجه شدم که نمیفهمیدم چیه. بعد من خیلی مثلا تو سوشال مدیا عقبم، نمیدونم چه اتفاقی چی کار باید بکنی و اینا. یادم اینستاگرام من منفجر شده و من نمیفهمیدم داره چه اتفاقی میافته، چیه این. فقط میدم که رفرش میکنم، هی دارن استوری میکنم. بعد اصلا یه موج خیلی غریب سیاسی اتفاق افتاد که بعد اصلا انگار آتیش خبرگزاری و رسانه ها اومده، یه آتیش زیر خاکستری بود، چون اون 6 ماهه همه درگیر بودن. بعد سر اسفند یه تب و تاب فروش و اینا پیش اومد، عید همه توی خوشگذرانی بودن. 15 فروردین این اتفاق افتاد و ببین انقدر روزای سختی رو من گذروندم از لحاظ استرس، چون نمیدونستم این پستا همه سیاسی وایرال شد و من مثلا برنامه‌م این نبودش. من واسه دل خودم یه تصویر داشتم درست میکردم و خب یهو به پشتوانش میگم خیلی کامنتای جالبی گرفتم. اون پروسه خیلی پروسه جالبی بود و اینجوری بهت بگم که نقطه آخر من توی این 10 سال بود وایرال شدن اون پستا. چرا؟ چون اگر باشه من گفتم که تو نقطه عطفم بهش گفتم که من نمیخوام پولدار بشم، من میخوام تاثیرگذار باشم. و از جایی که اصلا خبر نداشتم و از جایی که اصلا برنامه‌ریزی نکرده بودم و هیچی، تو اوج ناراحتی، تو اوج گریه، تو اوج فروپاشی روانی و فشار خیلی زیاد معروف شدم و هیچ برنامه‌ریزی هم براش نکرده بودم. و ببین از اقصا نقاط دنیا برای من کامنت می اومد و عجیب بود که همه مثبت بودن، همه کامنتشون خوب بود. مثلا سر کالکشن عروسیم کلی آدم عکس عروسی مام باباشو فرستاد که ببین چقدر شبیه، مثلا کامنت های مثبت خیلی زیاد. خبرگزاریا گفتم بیا مسابقه، گفتم من ایران زندگی میکنم نمیشه، بعد خودشون نشون دادم و تا چند تا کالکشن ادامه پیدا کرد. و این کالکشن ها چی بود؟ این کالکشن ها بازسازی یک رویای از دست رفته بود برای من، که ما یه چیزی رو یک روزی داشتیم و نسل الان من همیشه اینا رو تو خاطره ها گوش کرده و این لباسا رو، این خیابونا رو، این اتفاقات رو توی عکسای آلبوما دیده
و الان داره تمام تلاشش رو میکنه که اونو به دست بیاره. ما داشتیمش و رفته و نداریم و از خاطرات همیشه گوش کردیم. ما هم نداشتیم البته. حالا اختلاف نظره. ببین بحث داشتن نداشتن ما نیست، در بحث مورد جامعه 20 میلیونی و موقع صحبت میکنیم که 2 میلیون نفرشون اینطوری بودن. آفرین، 2 میلیونشون اینطوری بودن، یعنی همون جایی که همه با بیکینی تو آب بودن اون ور یه خانواده با چادر پیکنیک کرده بوده. آفرین. ولی خب این همیشه یک تو نسل ما، تو ذهن نسل ما همیشه خیلی خط عمیقی بود که اون موقع الان هی همه اینو از اول به ما گفتن، از خانواده ها و خاطرات و فوموش بوده به نظر من. همین هر وقت شده دلار انقدر بود نمیدونم. آره این مقایسه همیشه توی فرهنگ ما هستش. هنوز که هنوزه مثلا ارجاع میدن به کوروش کبیر. بابا دیگه بی خیال دیگه، کوروش کبیر کجا و الان مثلا ایران کجا؟ و این یه چیزی بود تو ذهن من، این که گفتی کم بود، این که گفتم محدودیت. من در اصل اومدم با AI یک عکاسی رو انجام دادم که توی اون عکاسی تمام المان‌ها از لحاظ تکنیکال باید رعایت میشد. یعنی من صرفا نیومدم عکس جنریت بکنم از یه سری خانومی. تکنیکال از چه باب منظورته؟ از باب استایلینگ، عکاسی، دوربین، فضا، ست دیزاین، همون طراحی صحنه، همه اینا. یعنی من اگر که همیشه برای خلق یک تصویر نیازمند عکاس بودم، نیازمند مدل بودم، یعنی همون کاری که تو پروژه اجرایی میرفتی لید میکردی، رهبری میکردی. شاید هم نمیکردم، شاید تو یه پروژه اجرایی فقط یه نیروی استایلینگ بودم. خیلی وقتا مدیر پروژه نفر دیگه بود. مدیر پروژه یه نفر دیگه است و استایلیست نظرش تاثیر میذاره روی بیشتر کار از بقیه. آره، روی کار عکاس، روی کار مدل، روی کار پوزیشن. اصلا پوز کردن خود مدل استایلیست میگه آقا غلطه، الان مثلا این چیزی که تو کاراکتر اینو باید بازی کنی، الان داری فلان اکتو میکنی، غلطه. آره ببین من پوزو میتونم بگم، میکاپو میتونم بگم، یعنی باید بگم، چون اون تصویر نهایی رو من میدونم که چی میشه و من و عکاس همیشه مکمله، همین باید از هم خبر داشته باشیم و همیشه توی یه پروژه واقعی یعنی فیزیکی یه عکاس، یه مدل، لوکیشن، میکاپ آرتیست، هیر استایلیست. حالا میکاپ و هیر اکثرا یه نفر. یعنی ما بین 4 الی 5 تا نیروی متخصص میخوایم که بتونیم یه پروژه عکاسی رو انجام بدیم. حالا من با یک دنیای مواجه شدم که بین من و یک دنیای دیگه این عکس داره خلق میشه و اونجا اتفاقا کار من سخت‌تر شد، چون من رفتم در مورد عکاسی خوندم، دوربینو خوندم. سر هر پروژه من مجبور شدم کاری که اون موقع برگشته بودی گفتی من مرداد برگشتم تا نشستم خوندن. اینم دقیقاً نشستم خوندن و یه چیز جالبی هم داری میگی. من همونطوری که با هم داشتیم صحبت میکردیم در مورد مثلا استایل تو شروع کردم، مثلا از ساب کالچرها رو تو ذهنم آوردم، متوجه شدم خود استایل تو هر چقدر روی جریانای فکری، روی جنبشای یعنی روی هر چیزی متمرکز بشی، هم تاریخ رو باید بدونی، هم هنر رو باید بدونی، چون میتونه کمکت کنه کامل توی مسیر. اصلا همه رو باید بدونی. واسه همین گفتم لباس با پوشش فرق میکنه. تو یه موقعی لباس میپوشی که یعنی یه چیزی رو میپوشی که پوشیده باشیش، ولی وقتی داری در مورد لباس صحبت میکنی، در مورد دیزاین صحبت میکنی، داری در مورد فکر صحبت میکنی. مثلا جنبش بلک هتس تو امریکا که سیاه‌پوستا رو انداختن، الان تو مثلا چه میدونم با یه اشاره ریز سر تا پا چرم کامل اینو میگی. تو وقتی داری در مورد سبک‌های مختلف، بلک لئوپارد بود، یه سرچ کن ببین اشتباه نگفته باشم. وقتی داری در مورد سبک‌های مختلف پوشش صحبت میکنی، تو داری در مورد فلسفه‌های پوشش صحبت میکنی که اکثر این جنبش‌ها دقیقاً تو 70 میلادی اتفاق افتاد که اونم به واسطه دراگ و آزاد شدن دراگ و اون باز شدن ذهنه. خیلی جنبش‌ها اون موقع بودش، از موزیک، سینما، فشن. یعنی ما الان هممون اتفاقاً وامدار اوناییم، یعنی از اونا داریم بیشتر، یعنی همه چیزایی که داریم رفرنس میدیم به اون موقع از ادامه اونه. و خب تو باید اینا رو همه رو بدونی. من به عنوان یه فشن استایلیست باید دهر رو خصوصیاتش رو بدونم. مثلا اگه ندونم چجوری میتونم بفهمم این عکس مناسب هست یا نه؟ من اگه ندونم مثلا سر پروژه کاسپیانسی می‌دونی چقدر عکس نگاه کردم که اون موقع پوشش کنار دریای خانوما چطوری بود توی ایران، چون ایران اون موقع داشت از غرب ایده میگرفت دیگه، الگوش غرب بود و فرق نمیکرد. ایران و امریکا، اروپا عین هم بودن. مثل الان نبودش که خیلی برس کالچر بریم مثلا بگیم فرنچ ها اینطوریان، امریکا اینطوریه، مثلا
ژاپنیان، چون اون موقع همه شبیه هم بودن دیگه. بیشتر همه شبیه امریکایی‌ها بود. آره یه وگی وجود داشت و یه مدیا مثلا شوها وجود داشت، یعنی موزیک ویدیوها بود و اونا بودن مثلا منبع الهامای آدما. و خب ایران هم همون بود دیگه، میرفتن فرانسه و بیشتر هم فرانسه و مثلا حالا نیویورک و اینا، از اونجا ورمی داشتن میآوردن اینجا اونو. و خب دیدم که خیلی جالبه توی 70 میلادی ما اصلا چیزی به اسم بیکینی نداشتیم. بیکینی که کامل بدن یک زن عریان باشه. نه بابا از 80 اومد، از 80 و 90 اینا وارد شد. اصلا دهه 50 و 60 مایو کوتاه ممنوع بوده. 70 فاق بلند و مایوهای خیلی پوشیده و اینا. بعد این عکس معروفه رو نمیدونم دیدی یا نه، تو ساحل مأمور اندازه‌گیری ارتفاع مایو تو مال امریکا یا اروپا یا شاید هم جفتشه، که زنایی که مایوشون یه حدی کوتاه‌تر بوده رو میفرستادن لباس تنشون کنن. نکته خوبیه گفتی. تو باید همه پارامترها رو بدونی. تو الان با یه عکاس صحبت بکنی قطعا دوربینا رو خوب میشناسه، همه چی رو میدونه که اون دهه، مثلا من وقتی که اومدم اون دهه رو بازسازی کردم در موردی که اون موقع با چه دوربین‌های عکاسی‌های فشن صورت میگیره، چه جوری، رنگ و رو. یا ساده شو بگم، مدیترانه خاورمیانه برای تو چه رنگیه؟ خاورمیانه رنگ پوستمون قهوه‌ای. دیگه چه حس و حالی ده؟ کالیته رنگیش چیه؟ کالیته رنگی پر از رنگ ادویه‌های مختلف، رنگ‌های خیلی بولتر، تو چشتر، توجه دزدتر، مزه‌های تند، گرم، تیز، کاراکترهای گرم، دوست داشتنی، راحت، عمیق‌تر، خوش‌روتر. میبینی وقتی یه چیزی رو بهت میگم، یه کلمه بهت میگم، تو ذهنت خیلی چیزای مختلف خیلی سابکانشسیت داره زیرش. و وقتی من میخوام یه تصویری رو خلق بکنم، چه دارم تو دنیای واقعی این کارو میکنم، چه با AI دارم این کارو میکنم، باید این پدیده حس آمیزی رو تو خودم تقویت بکنم. حس آمیزی چیه؟ یعنی این که تو رنگ رو بو کنی، بو رو رنگ ببینی، نوت موزیک رو بتونی مثلا رنگش بکنی. یه پدیده تمام اون چیزای انتزاعی که بود رو بتونی تبدیلش بکنی به یه حس دیگه‌ای. ولی با تکنیک این کار رو نمی کنی. نه، کاملا یه چیز غریزیه تو خودته و منم اصلا نمیدونم از کجا این قضیه بوده تو من، تقویتش کردم. نمیدونم دیگه وقتی داری تعریف میکنی میگی از 3-4 سالگی میشستم ژورنالای مامانم ورق میزدم، انقدر دیتا تو سرت وجود داره. آره بوده. و من مثلا وقتی موزیک گوش میدم بازیمه، رنگش میکنم، شیپش میکنم، فرمش میکنم، نمیدونم زاویه میدم بهش. وقتی یه چیزی رو بوم میکنم، مثلا عطر باید مثلا داشتیم عطر رو یادته تو مایدم دو پرسوناها صحبت کردیم. این دقیقاً اون چیزیه که هی وقتی حسا رو با هم دیگه میبری، این حس رو توی قالب یه حس دیگه از اون درگاه نگاه میکنی، قوه تحلیلت، قوه تجزیه تحلیلت قوی تر میشه. و من به عنوان کسی که در نهایت کارم اینه که یک فریم عکس رو بتونم خلق بکنم، باید قدرت تجزیه تحلیل بالایی داشته باشم. اگر من نتونم تجزیه تحلیل بکنم، نمیتونم بفهمم که این عکس آیا خوب هست یا نه. از نظر چه تکنیکالش، چه غریزیش. مثلا الان من جالبه که من الان دارم کلاسای تجزیه تحلیل عکس معاصر میرم. من نرفتم عکاسی یاد بگیرم، تجزیه تحلیل عکس تو دنیای معاصر، ببینم که چیدمان تو بهتر، اصلا ببینم چیه عکس چیه. من رفتم همه اینا رو تا ته گذروندم، مثلا تا MBA خوندم، نمیدونم همه این کارو کردم. الان رسیدم به نقطه قبل تر از این حرفا که اصلا عکس چیه. چیزی که من میگم عکس، چیزی که من میگم سوژه، کانسپت اصلا چیست. متوجه. و دارم اینا رو یاد میگیرم. چرا؟ به خاطر اینکه ببینم این عکسی که من الان میخوام خلقش بکنم آیا از لحاظ حالا تکنیکال هم درسته، از لحاظ آکادمیک هم درسته، از لحاظ حالا مثلا اون ذهن اصلی که این فلسفه رو درست کردم میتونه درست باشه. چون تا الان من هر کاری کردم غریزی بوده، یه چیزی از درون من گفته الان باید تو این کار رو انجام بدی. نه، الان دارم وارد فضایی میشم که یه ذره چارچوبه مثلا چون درست‌تری باشه، چارچوب بروزتری باشه که بتونم ادامش بدم. چون کلاً به این اعتقاد دارم که اگه یه چیزو شروع می‌کنی باید به فضای اسکیل کردنش هم فکر بکنی، چه بیزینس، چه یه راهی، چه یه شغلی، چه یه
کجا قراره اسکیلی برسه؟ کجا قراره برسه؟ عکسه نمیدونم، از الان نمیتونم بهش فکر فکر کنم. کردی دیگه؟ ببین عکسه به کجا برسه رو نمیدونم استایل چی. به کجا برسه؟ ای آرتیست بودن به کجا برسه؟ ببین به جای قرار نیست برسه. من دارم این کارا رو انجام میدم که بتونم خلق بیشتری بکنم. خلق، حالا دمدش صحبت کردیم گفتیم که حالا مثلا ریمیکس، خلق، هر چی که من میخوام هسته. برگردم به سوال شاهین فاطمی ازت. خب کدومش؟ پولدار بشی؟ گفتی پولدار نمیشی. نه نمیشم هیچ وقت. گفتی میخوام اثر بذارم. گذاشتم. تو صحبتاتم گفتی آقا من ته خطه رو رفتم دیدم. آره ولی گذاشتم. من فکر میکنم دنبال بیشتری، اثرگذاری بیشتره. دنبال ثبات اثرگذاریم به یک روش عمیق‌تر کردن اثرگذاریه. آره. ببین من میتونم بگم که توی اون برای همین داستان از سطح هم فاصله گرفتی، از اون چیزی که توی تصویر داری میبینی گذر کردی، داری به عمقش، به داستانی که داره تعریف میکنه، به کانسپتی که پشتشه، با ارتباطات و ارجاعاتی که داره میده فکر داری میکنی. الان مسئولیتم برای خودم سنگین تره. کوزی کورنرت چیه؟ سال سخت. کوزی کورنرم، ببین من یه سری تایمایی رو دارم تو زندگیم چندین ساله که یه صبح میشم همه چی فریز شده، همه چی خاکستریه، هیچ رنگی نیست، هیچ بویی نیست، هیچ اتفاقی نمیافته و اینطوری هم که شروع شد. چی شروع شد؟ قبلا بهش میگفتم افسردگی، ولی الان بهش میگم خودم رو نگاه کردن. انگار هر چند وقت یه بار لازمه که بیرون رو دیگه نگاه نکنی، اینم برگرده درون‌نگری؟ آره. و یه وقتایی با چالش، با ماجراجویی، با تجربه، با جابجایی، با اینا اون درون بینیه رو تجربه میکنم. یه جاهایی که میدونی بهش میگن؟ چی میگن؟ اینر ریفلکشن. اسمشو نمیدونم. 5000 سال قدمت داره. نه بابا. آره. نمیدونستم. برو در موردش بخون. نمیدونستم. میگم دیگه غریزی دیگه، همه چی یه چیزی از تو میگه باید این کارو کنی، منم میگم باشه دیگه داری درست میگی. یکی از مهمترین تمرینای اخلاقی فلسفی بوده. برای کدوم چیز بوده؟ کجای کره زمین بوده؟ از کجا اومده؟ الان یادم نمیاد کجاست، ولی تو ذهنم تو هم تو مصر داشتی، هم تو یونان داشتیم، هم تو روم داشتیم. بهش این ریفلکشن میگن. مثلا یه تایمی آدم ها میذاشتن برای این کار. آره. خب مثلا من تو ماجراجویی و تجربه الان و صحبتاتم قطع میکنم. الان یه بخش از مایندفولنس تمرینایی که وجود داره اصلا همینه. آره دقیقاً. حالا میگم من قبلا اسمشو میذاشتم افسردگی، فکر میکردم افسردم، ولی افسردگی نبود. انگار که یه چیزی به من گفتش که یه دقیقه وایسا، یه دقیقه سرعتتو کم کن، یه دقیقه بشین ببین اصلا داری چی کار میکنی، این کارایی که داری میکنی اصلا ببین چیه، مثلا میبینی خروجیش برای چشات داری مسیر رو اشتباه میری، سرعتو کم کن، دور برگردون اولی برگرد. الان دیگه میشناسمش، الان کوتاه‌تر شده و یه صبح بیدار میشم یا میبینم که خب همه چی فریز شده، میبینم که شروع شد و دیگه اینطوری هم که حرف نمیزنم، کاری نمیکنم، یه حال مرده متحرکیه که صرفاً هست ولی هیچ چیزی نمیتونه به بیرون از خودش بده و میذارم بگذره تا قعر اون سیاهی افسردگی هرچی که هست میرم و یه سیاهی مطلقه حسین، یک سیاهی. اینجا خلاق ترین حالت ممکنت میشه؟ فردای روزی که نور میتابه خلاق ترین. نور چطوری میتابه؟ امیدم به زندگی برمیگرده چون توی اون قعر سیاهیه خیلی جای ترسناکیه، تنهایی، هیچ کس نیست. به خلاص کردن خودت فکر میکنی یعنی؟ نه اتفاقا من خیلی زندگی رو دوست دارم. چرا به خودت خلاص بکنی؟ یه بار توی این بدن به من اجازه دادن زندگی کنم، خودم خلاص بکنم. نمیگم قبلا فکر نکردم و کوچولو نه اون لحظه ها رو دارم میگم. و نه اصلا اتفاقا الان که یادش گرفتم یه بریک خیلی جالبه برای من، چون ببین انسان مدرن مخصوصا توی کلانشهر بهش اجازه داده نمیشه استراحت بکنه، مجبورت میکنن که پاشی بدوی یه کاری انجام بدی، مولتی تاسک باشی. آقا اصلا ما آدمای مولتی تاسکی نیستیم، اصلا نمیتونیم مولتی تاسک باشیم، به خاطر همین انقدر استراب داریم، انقدر استرس داریم، فکر میکنیم عقب موندیم از همه چی. نه عقب نموندی، تو به عنوان یه کاراکتر شاید این کارا رو میتونی انجام بدی و این استوپه انگار یهو بدن خودش میگه، یا مثلا میخوابونه بدن، مثلا مغزم
انقدر پردازشش زیاده که بدن نمیرسه سرعتش. من پیش میاد مثلا هر 1.5 ماه یه بار مریض نمیشم، ولی 4 روز باید بخوابم. مغزه به بدن فرمان میده که بخوابونش، چون باید بخوابم که مغز و بدن بتونه با هم بالانس بشه یا بتونم ادامه بدم، وگرنه کلاپس میکنه، یعنی ارگان ها میریزه به هم. و اون صبحی که بیدار میشم و اون تاریکی تموم شده، صبحیه که واقعا یهو انگار از یه طوفانی وسط دریا در اومدی و یهو آفتابه رو میبینی و اینطوری که خب حالا بریم چی کار کنیم و کاملا یه لول اپ. بعضی اوقات خیلی بزرگه، بعضی اوقات کوچیک. قبل اینکه سوال رو بپرسم فکر میکردم جواب تو میدونم و عجیب بود برام جوابت. چی بود جوابم؟ تو صحبتت یه اشاره کردی که خونه رو خالی باید میکردن برای اینکه تو خیاطی کنی. من فکر کردم نه الان برمیگردی میگی اون خلوته و اون سکوته و اون که موزیک خودم رو پلی کنم. نه به نظرم اون خیلی سطحیه برای کوزی کورنر بودن. آره من هم یه نیاز عمیق‌تری میبینی برای اینکه بتونی یک کار تاثیرگذارتر، یک خروجی، چون اون موزیک، اون خلوته، اون سکوته یه جا میتونه برات دیگه تکراری شه، چیکار میخوای بکنی؟ ولی این سیاهی مطلقه، تو هیچی توش نمیبینی. تو کلا آدم جالبی هستی از این بابت که خیلی روی تجربه زیسته مانور داری میدی. یه داری میگه آقا من رفتم فروشندگی رو تجربه کردم، خیاطی رو تجربه کردم، تجربه این چیزها رو جمع کردم، پر از سوال بودم، هنوزم هستم، ماجراجویی دارم، دنبال اینم که برم یاد بگیرم، متوجه بشم، ببینم. روی مشاهده‌گری هم چند بار تکیه کردی. آره اینا ویژگی‌های بارز جالبیه، چون کمک میکنه تو آدم خلاق بمونی. آره دیگه. ببین چون ورودی دیتا هر چقدر داشته باشی، اون قدرت تجزیه و تحلیلی هم که داری میگی که حتی با دوره فلان شرکت کردن دارم تقویتش میکنم توی خودم داشته باشی، و از اون ور آدمی هم هستی که به نگاه امروز خودت درون نگری داری، به تجربیاتی که در لحظه توی بدنت داره رخ میده، توی زندگی رخ میده مراجعه میکنی، بررسیشون میکنی، همیشه میتونی خلق کنی. گفتم بهت من رقابت نمی کنم مگر با خودم، و به نظرم روتین، یعنی یک الگو، یک پترن رو تکرار کردن، دقیقاً کشتن خلاقیته. تو باید الگوهای من مخالفم باهات. نه، به خاطر اینکه توی زندگی خلاقه یکی از چیزایی که خیلی تو رو خب کمک میکنه برای اینکه بتونی خروجی‌های با کیفیت تر و بهتر داشته باشی روتینه. نه ببین دیسیپلین فرق میکنه. آفرین، نکته‌تو فهمیدم. دیسیپلین فرق میکنه. آره من منظورم دیسیپلین بود. دیسیپلین با روتین فرق میکنه. آره. روتین تو رو میذاره توی فضای تکراری و تکرار. ریچوال بهتره تا بهش بگیم روتین، یک آداب خاصی برای انجام دادن این کار. بریم سم جمع‌بندی. آره. ما تو گفتگویی که داشتیم نزدیک 3 ساعت هم شده، اول از همه یه مروری کردیم به نقطه عطف زندگی تو که چه شد که افتادی تو مسیر استایل. مفصل در حد 45 دقیقه 50 دقیقه قصهش رو برام تعریف کردی. گفتم به تو هر جا لازم بود به من بگین. نه عالی بود. بسپاریم به من دیگه نمیام پایین. نه خیالت راحت، خوب بوده. کامل ما نقطه عطف رو متوجه شدیم. پی بردیم که آهسته آهسته غزاله‌ای که در کودکی مواجهه داشته با خیاطی مادرش، کار دستی رو دوست داشته، قلقلکش میداده، احساس نیاز داشته، همیشه ارد به مامانه میداده، چجوری رفت سمت این که خودش خیاطی رو یاد بگیره، بیاد اطلاعات بهش اضافه بشه، کار رو یاد بگیره، مسیرهای مختلف رو تجربه کنه تا برسه به این که تبدیل بشه به استایلیست. در مورد خود استایل با هم دیگه اصلا گپ زدیم، متوجه شدیم که استایل یک بخش کوچکش صرفا پوششه. در مورد تفاوت پوشش و لباس با هم صحبت کردیم. در مورد مدل گره خوردن استایل با هویت صحبت کردیم. در مورد کار اصلی که انجام میده که مخابره یک پیغام به
یک مخاطبه گپ زدیم. پیشتر اومدیم در مورد پارامترهایی که برای شخص تو اهمیت داره توی کار استایل صحبت کردیم. در مورد 2 مدل مختلف، ادامه دادن یک مسیر مشخص و تغییر جهان استایلی با هم دیگه گپ زدیم تا رسیدیم به جایی که با هم مروری داشتیم به مدل وصل شدن تو و تبدیل شدنت به یک آرتیست AI. حالا ممکنه آدم ندونن هنرمند هوش مصنوعی به آدم‌هایی میگن که با پرامپت نوشتن با استفاده از هوش مصنوعی آرتورک دارن خلق میکنن. حالا میخواد ویدیو باشه، میخواد تصویر باشه، میخواد صدا باشه یا هر چیزی. و در آخر هم با هم در مورد کوزی کورنر صحبت کردی. چیزی جا مونده بخوای در موردش حرف بزنی؟ چیزی جا مونده که بخوام حرف بزنم؟ نمیدونم چی میتونم بگم واسه صحبت نهایی، ولی تنها چیزی که میتونم بگم اینه که 10 سال با من بود فشن و چرا میگی بود؟ به خاطر اینکه از الان به بعد دلم نمیخواد که پولم از عشقم در بیاد، اینطوری بهت بگم. به خاطر اینکه یه جاهایی وقتی تو میخوای خلق بکنی بحث پول میاد وسط. میخوای چی کار کنی پس؟ چجوری میخوای پول در بیاری؟ یه راه دیگه. پول همیشه در میاد. یعنی الان دیگه فشن رو صرفا برای منبع درآمد نمیبینی؟ برای چی میبینی؟ دوست دارم که همون عشق و علاقه قدیمی واسم بمونه. دوست ندارم خراب بشه واسم. نمیخوای دیگه یعنی سمتش بری؟ چرا؟ خب میخوام برم سمتش، ولی الان با شرایطی که هست ترجیح اینه که فاصله‌مو باهاش حفظ بکنم و نذارم برام. یعنی داری تو کوزی کورنر از فشن خدافظی میکنی؟ دیدی که مکیا رو شلوغش نکن. نه تو کوزی کورنر از مارکت فشن داری خدافظی میکنی. تو حالا ببین مخاطب داره، ممکنه تو صنف خودت مخاطب داشته باشه، اینطوری که بگی دیگه نیان سمتت پروژه بدن. باشه اشکال نداره، واسه دل خودم پروژه انجام میدم. یعنی چی؟ دوست دارم که از الان به بعد اگر قرار عکسی از طرف غزاله خلق بشه، چه با حالا AI که همیشه پروژه خودم بوده، تو پروژه واقعی واقعا بتونم 100% اون خلاقیتی که دوست دارم رو با اون تیمی که دارم کار میکنم پیاده بکنم. و الان تو شرایطی هستیم که با توجه به محدودیت هایی که هست 10% هم نمیتونی پیاده بکنی و این برای من خیلی. یعنی داری میگی که از یک هنرمند هوش مصنوعی میخوای بری سمت این که عکاسی انجام بدی؟ نه میخوام پروژه هم شخصی باشه. پروژه های شخصی خودت رو جدی‌تر به استایل نگاه کنی. آره. بدون هیچ محدودیت و نظر بیگانه ای. این دقیقاً اون چیزی که همون چیزی که تو رو هل داد سمت این که بری هوش مصنوعی برای خلق اثر استفاده کنی. الان دلم میخواد که بتونم همونو تو دنیای واقعی هم تجربه کنی. حالا شاید یه روزی با یک تیمی شد، شایدم خودم تیمو جمع کردم. این گفتگو رو به کی تقدیم میکنی؟ عجب سوال سختی. بگم خودم خیلی خودخواهیه. نه داشتیم حتی. به خودم. عالی. غزل پوررضا، دمت گرم به کوزی کورنر. مرسی غزل. قربونه. چسبید دو. نه. همونطور که میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم برش زحمت کشیدن. ما در کوزی کورنر هدف این رو گذاشتیم که تبدیل به یه پادکست بین‌المللی بشه. برای این که بتونیم این کار رو انجام بدیم به کمک شما احتیاج داریم. با معرفی کردن ما به دوستانتون، با ملحق شدن به شبکه‌های مختلف اجتماعی ما، با سابسکرایب کردن کانال یوتیوبمون، اینستاگراممون، به ما فرصت و قدرت رسانه‌ای میدید تا بتونیم بلند پروازی خودمون رو ادامه بدیم و به جایی برسیم که مهمون‌های غیر فارسی زبان هم
به کوزی کورنر بیان تا با هم در مورد خلاقیت گپ بزنیم. پس ازتون میخوام ما رو به بقیه معرفی کنید، چنل‌های مختلف ما رو روی پلتفرم‌های مختلف دنبال کنید. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت. Cold now.